گفت و شنود با شاعر و نویسنده ارجمند اسماعیل وفا یغمایی. انقلاب ایدئولوژیک، قسمت هشتم. او شیم، where is the blush؟ هانی شرم، سرخیت پیدا نیست. Το χρυσό μπουρέλι που στα μαλλιά της φόραγε είναι θέλει να ξεχωρίζει από όλους μες στα μπέλη. Ήρθανε δυο μικροί αγγέλη και το κλέψανε. Δυο μικροί αγγέλη που στα όνειρά τους θέλαν την αφέλη να την ταΐζουν ερώθη και μέλη. Να μη θυμάται, να ξεχνάει τι θέλει, την πλανέψανε. مغنی کجایی؟ نوایت کجاست؟ نوای خوش جان فزایت کجاست؟ مغنی از اون پرده نقشی بیار، ببین تا چه گفت از درون پرده دار. چنان برکش آواز خونیاگری که ناهید چنگی به رقص آوری. سلام اسماعیل عزیز، حالتون چطوره؟ سلام به شما، حالا من که خوبه، امیدوارم که شما با این همه کار سرحال و شاداب باشید. اسماعیل، من میدونم که صحبتهای شما رو که لغلغ زبون نیست و از دل برمیخیزه باید به جای شنیدن دید. مولوی بی خود نمیگفت دیده شود حال من هر چشم شود گوش شما. حرف امثال شما به خاطر مضمون و جوهر اون قبل از اون که گوشی برای شنیدن لازم داشته باشه، چشمی برای دیدن میخواهد. صد هزاران گوش ها گر صف زنن، جمله محتاجان چشم روشنن. اسماعیل جان، قبل از اون که به وقایع نگاری و وقایع نمایی رویدادهای بعد از عملیات فروغ جاویدان در رابطه با انقلاب ایدئولوژیک برسیم، یعنی نشست های موسوم به صلیب، مباحث امام زمان و فراز و نشیب های بعد از تلاخ های جمعی و برجسته شدن مقولاتی مثل فردیت و جنسیت، اگر شما اجازه بدین به عقب برگردیم و یک بار دیگه روی توضیحات شما در مورد 30 خرداد سال 60 و رویارویی که پیش اومد بین مجاهدین و رژیم، رژیمی که به قول خودتون امامش بر ذهنیت عاطفی و ذهنیت مذهبی میلیون ها هوادار و مقلدش تکیه داشت، دقیق بشیم اگه ممکنه. من لازم میدونم این بحث را با یه مقدمه شروع بکنم. توماس ساموئل کوهن، فیلسوف و فیزیکدان آمریکایی، در شناخته شده ترین کتاب خودش که به فارسی هم ترجمه شده، ساختار انقلابهای علمی، بله، اشاره میکنه که خودشو میگه من با ذهن انباشته از قرن بیستم ارسطو رو مسخره میکردم که چرا حرفایی میزنه که حالا هر بچه ای هم میدونه که باطله. درست. اما بعد به فراست افتادم که من قضاوت خوبی نمیکنم. باید فرهنگ زمان ارسطو و مفاهیم اون زمان رو فهم بکنم و بفهمم مثلا ارسطو برای چی از حرکت یا سکون اون دریافت رو داشته. این داوری درستی نیست که ما با ذهن امروز سراغ وقایع دیروز میریم و راضی برمیگردیم. بله. من چند روز پیش برای تنظیم یک مطلبی در ویکی‌پدیا مقاله‌ای رو در مورد کارل گوستاو یونگ، روانکاو و متفکر سوئیسی مطالعه می کردم.
یونگ نوشته بود بشر مدرن روانشناسیش اونچنان عوض شده که ما بعضی چیزها رو که گذشتگان گفته یا انجام دادن اصلا نمیفهمیم. مثلا برخی توصیه های مسیح رو به حواریونش نمیفهمیم که چرا اونا رو از پیروانش میخواست. درکش برای ما مشکله. یونگ میگه علتش از جمله به این خاطره که ما در ذهن اونها زندگی نمی کنیم. مسائلی که اونا باش درگیر بودن و از قلم می اندازیم یا برای ما اهمیتی نداره یا اینقدر بدیهی است که گفتنشو اصلا لازم نمی دونیم. یه مثال دیگه بزنم. در بحث تاریخ جهان، دادگاه جهان است، من می خواستم به جنبش بابوفیسم و زندگی فرانسوا نوئل بابوف، پدر معنوی جنبش های کارگری اروپا، بپردازم. نظرات او در اندیشه های سوسیالیستی قرن 19 هم به خصوص روی کارل مارکس تأثیر خیلی زیادی گذاشته، اما خیلی از کنش و واکنش های او و دوستانش برای ما الان نامفهومه. چرا؟ چون ما در ذهن اونها زندگی نمی کنیم. چون میخوام بعد درباره 30 خرداد توضیح بدیم، بازم چند مثال بزنم. تو کیهان شناسی الان حرف قدما برای ما خیلی پیش پا افتاده است، چون زمین دیگه مرکز عالم نیست، نور خورشید از ماورای طبیعت نمیاد، اما نمیتونیم راحت امثال بطلمیوس رو مسخره کنیم چون این رأی یا اون رأیشون غلط بوده. تو دوره ما اسماعیلی یه دانشجویی که رشتهش ریاضیه و آنالیز میدونه، مشتق میدونه، راستش براش برخی استدلال های نیوتن و امثال نیوتن خیلی ساده و بدیهی است. چرا؟ چون ما فاصله گرفتیم از دنیایی که اونا درش میزیستن. خیلی چیزا اونجوری که برای اونا عینی و حسی بوده برای ما نیست. رفتن در اذهان گذشتگان و ساختن فضای فکری، فرهنگی، مفهومی اون دوران خیلی دشواره. حالا بیام سراغ خودمون. راحت نیست اسماعیل، ما با ذهنیات و تجربیات امروز میریم آغاز انقلاب سال 57، سالهای پر ابتلای 58-59، بعد با نگاه امروز ذهنیت دیروز و پریروز امثال مسعود رجوی رو میسنجیم، حوادثی رو که به 30 خرداد سال 60 انجامید بررسی میکنیم و نتیجه این است و جز این نیست میگیریم. رفتار گذشتگان رو باید همونقدر معقول ببینیم که اونها میدیدن. تنها در این صورت ما گذشته رو فهم کردیم. نباید عقلانیت روزگار خودمون رو به اون زمان صادر کنیم. امثال موسی خیابانی، محمد ضابطی، بابا صبوری که شما میشناسین، احمد شادبختی، سعید سعیدپور، حمید خادمی و امثال اونها، اینا آدمای خردمند و واقع بینی بودن و بسیار فداکار، با هزار ابتلا روبرو بودن و لابد اسماعیل به گردنه ها و پیچ های رسیدن که به ناچار کارشون به رویارویی با حکومت و به 30 خرداد سال 60 کشیده شد. درست. تا اینجا شما اگه نکته ای داریم بگین، من بعدا شفافتر این موضوع رو باز میکنم. ببینید من دو نکته دارم. یکم بلندتر لطفا بگید. من دو نکته هست که قبلا هم همون اول صحبت من توضیح دادم که گفتم نظر من به عنوان یک فرد، اینو روش تاکید میکنم باز، برای اینکه نظرات مختلف، افراد نظرات مختلف دارن، هر کسی طبعا باید بیاد نظری رو که بهش ایمان داره و با اون در تناقض نیست و دلایلش حداقل برای خودش منطقی بیان بکنه. ببینید مسئله 30 خرداد فارغ از تمام به قول معروف ایرادها و انتقادهای و ضعفهایی که به جنبش وارد باشه، یعنی منظورم جنبش مجاهدینه که از سال 1344 بنیانگذاری شد و قبلش هم ریشه‌هاش در نهضت آزادی بود و خیلی جاهای دیگه، ولی وقتی به قول معروف متبلور شد سال 44 بود، فارغ از هر انتقاد و ایرادی که وارد باشه که خب هست، خیلی ایراد واجب وارد است، ایراد ایدئولوژیک، ایراد نمی‌دونم شناختی، ایرادهای خلاصه ضعف تشکیلاتی و اینکه فرضاً در همون اول 90% کادر ضربه خوردن، بین رفتن، زود شروع کردن مبارزه رو به دلیل اینکه فدایی‌ها شروع کرده بودن، اینا هم شروع کردن و دلایل دیگه‌ای که من نمی‌دونم. ولی این سازمان تبدیل شد به یک سازمانی که تو مردم، تو بخش‌های گسترده‌ای از جوانان و روشنفکران و کسایی که خلاصه
همون جوانهایی بودن که میتونن جامعه رو جلو ببرن محبوب شد که خودتون شاهدش بودید و ما هم به دلیل همین محبوبیت همین کششی که تو جامعه وجود داشت نسل خود ما و من و شما جذب این سازمان شدیم و اومدیم. حوادث زیادی رخ داد، چیزی نگذشت که ندیگه تکراریه، به قول من اون مسئله تغییر ایدئولوژی و تغییر شهرام و اینا پیش اومد، بعد اکثریت سازمان مجاهدین داخل زندان ها بودن، ولی فضا و جو وجود داشت و این سازمان سرانجام سال 57 از زندان اومد بیرون که خود ما هم همون اولوش از زندان ها اومدیم بیرون و یه دوره جدیدی آغاز شد، یه رژیم بسیار قدرتمنده. خلاصه یعنی تو پایه ها منظورمه خمینی که قبلا من ریشه های تاریخیشو اشاره کردم، 1200 سال ریشه داره این تو مملکت ما و داشت و دارد هنوزم. با اون خلاصه دم و دستگاه شما حساب کنید تو ایران چقدر مسجد وجود داشت، کافی بود تو هر پایگاهی 100 تا سمپات داشته باشه. برای چون که از یک جهت با اینکه قضیه بزرگ هست و گسترده و مثل یه شهری میمونه با خیابان ها و کوچه ها و پس کوچه ها و بنبست های متعدد، ولی از یک جهت زمان این دفعه عوض تاریکی نور انداخته روی وقایع. یعنی ما از 30 خرداد سال 60 تا الان حدود 35 سال خلاصه رد شدیم و مجموعه قضایا زیر نور قرار داره. ببینید سازمان مجاهدین با این رژیم مبارزه رو شروع کرد، باید هم مبارزه رو شروع میکرد، هر سازمان سیاسی باید مبارزه رو شروع میکرد. من روی 30 خردادم بحثی ندارم. ببینید 30 خرداد یک تظاهرات بود، تظاهراتی که اعلام شد مسالمت آمیزه. من خودم تو این تظاهرات با اینکه ممنوع بود بیرون رفتنم به دلیل شناخته شدگی و خطراتی که تهدیدم میکرد و علت اصلیش این بود که به هر حال تو بخشی که بودم یک نفر کلیدی بودم که اگه ضربه میخورد بخش سرود و ترانه سازمان مجاهدین کارش لنگ میمون، ولی من اومدم بیرون و شاهد بودم. تظاهرات بود علیه خلاصه فشار و استبداد و چماقداری و سرکوبی که وجود داشت. این تظاهرات خب میدونید دیگه، دستگیر کرد دادستانی و خلاصه سرکوب شدیدتر شد، ولی مبارزه مسلحانه، ببینید 30 خرداد یه چیز دیگه است، مبارزه مسلحانه تو چهارم پنجم تیر اگر کسی میتونه که به طور منطقی ثابت بکنه، به طور سیاسی ثابت بکنه که مبارزه مسلحانه به اون شکلی که شروع شد از چند روز بعد از 30 خرداد، اونم قبلا گفتن 30 خردادی که روز 15 خرداد رهبر کنونی این جنبشی که اسمش انقلاب نوین مردم ایران هست، رهبر عقیدتی 15 روز قبل از اون نامه نوشته بود به خمینی، اونو به عنوان آیت الله و رهبر جامعه معرفی کرده بود، نامش هست، از چماقداری شکایت کرده بود. من گفتم به هیچ وجه تاریخ شتابش ظرف 20 روز اینقدر نمیشه که یک کسی که شما رهبر خطاب کردید و خلاصه مسئول جامعه بشه پیرکفتار جماران، هر چند در محتوا باشه. تکلیف چنین مبارزه ای از آغاز برای کسی که دید سیاسی داشت و جامعه ایرانو میشناخت که من نمیشناختم اون موقع، اعتراف میکنم به اندازه که الان میشناسم، و نیز حوادث اتفاق نیفتاده بود، روشن بود. دیدیم که در ظرف مدت کوتاهی بساط جمع شد، سازمان مجاهدین 99 درصدش عقب نشینی کرد به خارج کشور و کردستان و شکست خورد و خارج نشین شد و اولین خارج نشین این مسئله خود آقای مسعود رجوی بود. این همه تو سر خارج نشین، چه کسی قبل از اون اومد به خارج کشور؟ اون و اصحابش. و همینجاست که اتفاقا من میگم که اندک زمانی بعد، یعنی تو یه حرکت تاریخی میدونید که 6 ماه و 7 ماه و 8 ماه زمانی نیست، 8 ماه و 9 ماه بعد از خلاصه جان باختن موسی خیابانی و یارانش، اون عقب نشینی کامل و همگانی شروع شد که من همینجا بود که میگم که نخستین بریدگان، نخستین اعتماد خودشون رو دارم به کار میبرم، وادادگان، نخستین کسایی که پا پس گذاشتن خود اعضای دفتر سیاسی بودن و بالاترین مسئولین این سازمان. این نظر من در مورد 30 خرداد. من 30 خرداد رد نمی کنم، بارها من تکرار کردم که این کلاف چنان درهم و قطوره که باید حواسمون باشه گم نشیم.
همینجا تاکید میکنم خیلی کسایی که آدمای خوشقلبی هم هستن ولی ماها رو میکوبن تو این کلاف سردرگمن، یعنی در مقابل پیچیدگی و عظمت این کلاف 35 ساله در میمونن. باید خلاصه بتونیم قضایا رو درست ببینیم. ببینید مثلا 30 خرداد خمینی میشه فرض کرد دیگه، زمان گذشته با بیرحمی تمام، چون تو دستگاه خمینی، تو تفکر خمینی کشتن مسئله ای نیست. بارها گفته، همون اول گفت کسانی که فکر میکنن که اسلام نمیکشد آدم های احمقی هستن. برای اون کاملا روشن بود که آقا آخوندی بود، آیت اللهی بود، با اون تفسیری که از قرآن داشت و آیات روشن که آقا کفار بکشید و فرهنگی که ببینید 1200 سال اومده جلو با این فرهنگ جامعه خیس خورده و ما یک بزرگواری مثل سعدی رو من مثال میزنم، چون این ذهن من مثلا تو دوره دانشجویی گرفته بود که سعدی یکی از اساطیر ماست، یکی از بزرگانیه که واقعا زبان فارسی مدیونشه، انسان بسیار بزرگ و والایی بود، ولی تو تفکرش وقتی میگه که از برون چون گور کافر پرهلل، از درون قهر خدا عز و جل، خب این تفکر به تفکر ارتجاییه، یعنی کافر یه مفهومیه که هیچ چیز قبول نداره، به چه دلیلی قهر خدا هست؟ ولی سعدی اینو نوشته. او هم فریفته اندیشه یه دوران خودشه. یه جایی میگه ای کریمی که از خزانه غیب گبر و ترسا وظیفه خورداری، خودتون میدونین که ترسا یعنی مسیحی، ای کریمی که از خزانه غیب گبر و ترسا وظیفه خورداری، دوستان رو کجا کنی محروم تو که با دشمنی نظر داری، گراب چاه نصرانی نپاکس، جهود مرده میشورم چه باکس. یا اینکه کسی الان جمله شدم نیست، دیگه کسی را تپانچه بر گردن زد که به گمانش یهودیست، بعد دید که مسلمان رو عذرخواهی کرد. سوال اینه که چرا باید یهودی رو تپانچه بر پشت گردن زد؟ یعنی تو این فرهنگی که خمینی نشسته بود کلی خلاصه امکانات داره ایجاد کرده بود که بکشه، ولی اگر مثلا این مبارزه اعلام نشده بود، این اشتباه به نظر من رخ نده بود، با تیربارون چند ده نفر جامعه صدای اعتراضش بلند میشد که آقا بچه های مظلوم ما رو که آدم های مبارزی هن، آدم های مجاهدی هن، اعلام مبارزه مسلحان هم نکردن، دارن علیه ظلم فریاد میزنن، چرا میکشید؟ به نظر من دست جلادان بسته میشد. این نظر من از در مورد 30 خرداد. بله اسماعیل، همونطور که شما خودت میدونی در مورد آزادی، حق حاکمیت مردم، همچنین مقولاتی مثل استثمار، تکامل، دیالکتیک، حقوق ملیت ها، این مواردی که من یادم هست، مجاهدین و خمینی آبشون در یک جوی نمی رفت. این مسئله از همون زندان شاه هویدا بود که این دوتا با هم نمی سازن و تقابلشون خلاصه در تقدیر است. اینا بگم که در زندان شاه خودتونم می دونین تا نزدیک انقلاب اصلا کسی، هیچ کس تصور نمیکرد که شیرازه رژیم شاه تمام و کمال خواهد گسست و آمریکا راضی بشه بر سر شاه بن خودشو ببره، تیشه به ریشه خودش بزنه. هیچ کس. هر کس هم جز این رو گفته یا نوشته واقعی نداره. تنها بعد از مصاحبه معنیدار بریژنسکی بود که کم کم ماه از زیر ابر بیرون اومد و خلاصه معلوم شد که شاه ماندنی نیست. همون زمان شکری، زنده یاد شکرالله پاک نژاد، او خمینی را رهبر مبارزه ضد امپریالیستی و ضد ارتجاعی مردم ایران میدونست. اما مجاهدین انصاف رو باید رعایت بکنیم، از او مثل شکری به عنوان رهبر مبارزات ضد امپریالیستی مردم ایران نام نبردن، اما میدونیم که در عمل وقتی آزاد شدن، چون عملا خمینی رهبر بود که سنجابی میرفت پیشش که بختیار براش نامه میداد، به او مجاهد اعظم گفتند. و من یادمه آقای علی معصومی در دانشکده فنی دانشگاه تهران سخنرانی خوبی داشتن در مورد کمیسیون 3 جانبه. پایان سخنرانی آقای معصومی از دانشجوها و مردم خواستن که این شعار رو بدن: درود بر خمینی، سلام بر مجاهد. روز 14 اسفند که جبهه دموکراتیک ملی برنامه داشت در سر قبر دکتر مصدق، من خودم می دیدم
مجاهدین دستشون پلاکات بود که شما هم دیدین که عکس خمینی یک طرف بود، آر یک طرف. خب بعد از انقلاب همونطور که میدونیم مسعود در محل استقرار خمینی با وی یه دیدار کوتاهی داشت. بله. اوایل اردیبهشت سال 58، غیر از اون دیدار کوتاه نخست، دوباره با موسی و جمع دیگه با ایشون ملاقات کرد. تا اینکه تعطیل دفاتر آیت الله طالقانی پیش میاد، دستگیری پسرشون مجتبی و وقایع بعدی از جمله دستگیری محمد رضا سعادتی سیکو. از حق نباید گذشت که برخلاف فدایان که با هوشیاری مرتجعین و همچنین اشتباهات مهلک امثال فروخ نگهدار شقه شدن و بخششون ها متاسفانه به همگامی با حاکمان وقت کشیده شدن، مجاهدین با ابتکارات خاص خودشون از جمله جانبداری از رئیس جمهور وقت آقای بنی‌صدر به شقه نیروهای حکومتی دامن زدن. بعدم که یادتونه با عملیات به نظر من مهندسی شده ریاست جمهوری آیت الله طالقانی، ایشون رو که رئیس جمهور خواهد بود بر سر زبان ها انداختن که آیت الله طالقانی هم براشفت که داستانی جداست. اما با درگذشت آیت الله طالقانی اوضاع رنگ دیگه گرفت. مسعود کاندید شد و خمینی هم با بیان کسانی که به قانون اساسی جمهوری اسلامی رأی مثبت ندادن صلاحیت ندارن رئیس جمهور ایران بشن، بازی رو به هم زد. اینم هم همینجا بگم که رفسنجان اون زمان کاملا موافق با شرکت مسعود بود. در یک محفل خصوصی گفته بود: به این دلیل موافق بودم که رأی رجوی رأی بنی صدر را در شهر در شهرها میشکست، اما امام نظر دیگری داشتن. بماند. مجاهدین در انتخابات مجلس فعالانه شرکت کردند و خودشون اینطور که گفتن تقلب مانع حضورشون در مجلس شد. 22 خرداد سال 59 سخنرانی امجدیه پیش اومد. خمینی واکنش نشون داد و به پسرش هم حتی احمد تشر زد، چون طرف درگیری ها رو نگرفته بود. 4 تیر 59 عملا خمینی وارد نظام میشه، آتش زدن خرمن ها رو به دروغ گردن مجاهدین تلویحا میذاره. بعد خاطره دیدار خودش با حسین روحانی و تراب حقشناس را در عراق قبل از انقلاب به مجاهدینی که حالا خط و دیدگاه دیگه ای داشتن یکی میکنه. اون نوارش پخش میشه که اینا میخواستن من هم گول بزنن، یادتونه که بله. که گفت دشمن نه تو آمریکاست، نه در شوروی، نه در کردستان، در همینجا جلوی چشمای ماست. بله. در واکنش به این اوضاع قمر در عقرب، مجاهدین دفاتر خودشون رو من یادم تعطیل کردن و تقریبا با اوضاع و احوال جدید به زیر زمین رفت. میرسیم به هفت اردیبهشت سال 60، تظاهرات مادران که باز متاسفانه به درگیری کشیده شد و شعار اصلی در رادیو تلویزیون مرگ بر منافق بود. البته بازجوها مطرح میکردن که ما کسانی را دستگیر کردیم که لای صفوف حزب الله بودن اما منافق بودن و اینا هر جا لازم بوده شعار میدادن حزب الله درگیر نمیشه، حزب الله درگیر نمیشه، یا سنگ میزدن یا کارهایی میکردن که مثلا ما بدنام میشیم. بگذاریم. خمینی در جانبداری از لایحه قصاص هشدارا را به اوج رسون و فضا روز به روز، حتی لحظه به لحظه اسماعیل تیره تر می شد. حتی اون زمان رئیس جمهور منتخب مردم هم امان نداشت، بگیرو به من را بود. اینا پیش زمینه 30 خرداده. حالا بگذاریم که من و شما می دونیم که ریشه واقعی مثل 30 خرداد به وقایع پیش از انقلاب و حوادثی مثل قتل مجید شری واقفی، گلوی خوردن مرتضی صمدی لباف مربوط میشه، به واقعی سپاس اعلی حضرت ها مربوط میشه، به اصطلاح داستان شریف واقفی کشی به بروز زودرس جریان راست ارتجاعی کمک کرد. خب معلومه انقلاب که شد کینه های پنهان مثل یه دومل چرکین سر باز کرد. من یادمه، شما هم یادتونه، وابسته های مؤتلفه، حزب ملل اسلامی، حزب الله، یعنی گروه حزب الله منظورم، روحانیون زندانی و چهره‌های مذهبی که بعد از انقلاب اومده بودن تو حزب جمهوری اسلامی و سازمان مجاهدین انقلاب اسلامی، اینا چه علم شنگی به پا کردن. درسته؟ بله. اسماعیل بند لباسی که لاجوردی و حسین زاده مدیر بعدی زندان اوین توی زندان قصر جدا کردن از بند لباس امثال سعید سلطانپور، بعدن تو جامعه
کل جامعه را دیوار کشید و از طرف دیگه هم نیروهای چپ و مجاهدین براشون خیلی سخت بود. کسایی که در زندان بایکوت شده بودن و کوچکترین مسئولیتی نداشتن حالا اومدن و زعیم ملت شدن. مجاهدین هم تصور میکردن که در جامعه مثل زندان میشه امثال بادامچیان و عسکرالدادی و معاریخار رو ترد و منزوی کرد، غافل از این که طرف مقابل خیلی بیرحم و خیلی شقیس. و بعد از انقلاب هم بر اعتماد بسیاری از مردم روستایی و کنار شهری به خصوص سواره و بر میلیون ها میلیون پول نفت. حالا اینجا مجاهدین میگن ما در نقطه تعیین تکلیف رسیدیم، باید دست به انتخاب بزنیم، دیگه نمیتونیم مانور و تحرک سیاسی داشته باشیم، یا باید تسلیم بشیم و نفرین بشیم مثل حزب توده در زمان مصدق، یا عاشوراگونه قیام کنیم و هست و نیست خودمون رو با هست و نیست خودمون به میدون بیاییم و ما این دومی رو برگزینیم. حالا اونا مدعی هستن که چه باید کرده، ما گام به گام با مشاهده، با تجربه، با آزمون، با خطا به فرضیه‌های مختلف رسید و در نهایت چاره‌ای نداشتیم از اینکه وارد اون عملی بشیم که حالا شما انتقاد میکنین. یادتون باشه 50 نفر از هوادارهای ما رو تا اون زمان به خاک و خون کشیده بودن، پس ما چیکار کنیم؟ ببین من نظر خودم گفتم، کسای دیگه اگر که روی این نظر معتقدن کار مجاهدین درست بوده، البته من میتونم پاس خودم رو بدم که اشاره خواهم کرد. ببینید مسئله اینه که یک نیروی سیاسی که تو زندان مثلا درگیره با آخوندهای مرتجع اون موقع، اولا درگیری شخصی که نیست که مثلا درگیری یک فرد مثلا مسعود رجوی با معادیخای یا نمیدونم فلان شیخ، این آدم وقتی میاد بیرون در رأس یه جنبش که داره رو به رشته قرار میگیره، که بنابراین به قول معروف که مال جمله مالی که میگه اگر لازم باشه که خطوط انقلاب پیش ببرم باز شلوار زنانم بپوشن، میشه دامن بپوشن. بله در ماجرای صلح برسلیتوفسک، بله آره، اینا میان بیرون و تو رأس جنبش اونم یک نیروه. ما برای اینکه از این گرد و خاک و طوفان باید بیا بیرون، اول باید این دوتا نیرو رو واقعا از گرد و خاک در آورد، دید که این آمولای مرتجع ببین هم دعوای نگاه نماینده مردم هست یا نیست، تو مقطع آیا این آیت الله رهبر مردم هست یا نیست، آیا 100,000 تا 200,000 تا 1,000,000 رسالش تو خونه های مردم هست یا نیست، آیا وقتی بسیج میکنه مردم پاسخ میدن یا نمیدن که تو میخوای قدرت رو از دستش بگیری. وقتی اینو ما بفهمیم تو خلاصه راه های رسیدن به قدرت فرق میکنه بر اساس شناخت ما، یا اینکه رسیدن به قدرت که قدرت فردی که نه، یعنی مردم رو به قدرت رسوندن و جامعه رو به طرف دموکراسی بردن. ولی وقتی که ما ذهنی باشیم نسبت به این قضیه، یا دعوا رو خصوصی بکنیم، یا بعدها چنان که حالا صحبت خواهیم کرد که آقا حق رهبری خورده شده، ببینید این اگر که در قدیم هم وجود داشته گویا یه حقی بوده که یکی اومده خورده، یعنی خمینی بعد از ورقونش رو کشیم بیرون، این جنگ معلومه خونینه، برای این خیلی میشه بحث کرد. یکی دیگه این که این مسئله عاشورا کجاست، کجاش این عاشوراست؟ فرضاً اگه عاشورای رخ داده بود که آقا یا تسلیم بشیم مثل حزب توده یا عاشورای قیام کنیم، این قیام قیام عاشورایی بود؟ این قیام قیام بود که خب عاشورا که نمیاد که مثلا روز 4 تیر مثلا اعلام مبارزه مسلحانه بکنی، تو ماه مرداد رهبر سوار هواپیما بشه که میخوام برم پیام انقلاب ببرم خارج، عاشورا 3 روز 4 روز طول کشید تموم شد، 10 روز طول کشید، نه 33 سال. بعدش من یه بار تو یک نوشتم خود ما موسی مقایسه نکنید، هیچ شباهتی به شما نداره، هیچ شباهتی نداره، برای اینکه رو حرف اون تبدیل به یه اسطوره مذهبی و تا اندازه زیادی فارغ از مرزهای مذهب تو مردم شده به دلیل اینکه رو حرفش وایساد. بعد مجموعه کارکرده این نیروی سیاسی که شما نگاه بکنی کجا شبیه کارکرده امام حسینی نیست به نظر من، بنابراین یک شعار بعد چون تو مسیری که طی کرده و رسیده به این نقطه تو طی 33 ساله از خیلی چیزا فاصله گرفته به نظر من. اگر کسانی میتونن این موضوع رو باز کنن و ثابت بکنن این گوی این میدون، یعنی بیان بگن آقا
30 خرداد درست بود. طبعا بعدش هم چون راه دیگه نبود، مبارزه مسلحانه درست بود. نتیجه چی از این آیت شد؟ یه نیرویی که ببینید، بذاریم مسئله گاهی اوقات ساده باد کرد، یه نیرویی که به قول معروف با تفکر عاشورایی قیام میکنه و آرمانگراست و به حق و حقیقت نزدیکه، که نمیاد بعد از 33 سال مبارزه به خاطر حق و حقیقت، به عنوان مثال دو تا عضو قدیمی شو که 30-40 سال زحمت کشیدن، این اتهامات واقعا شرم‌آور بهشون بزنه. این کجاش با سنت امام حسین و سنت انقلابیون خلاصه میخونه؟ اینجوری نیست به نظر من. از این نکات بسیار بسیار زیاده که میشه طول این 30 سال بیان کرد. بله، اسماعیل رادیو صدای مجاهد، 23 دی ماه سال 64، ضمن گفتاری در مورد دکتر علی شریعتی به نکات غریبی اشاره کرده و به نظر میرسه که از همون وقت شریعتی زدایی در سازمان در دستور کار قرار گرفته و کلید خورده. خلاصه در اون گفتار رادیویی، اگرچه سعی شده هر جا نام دکتر شریعتی میاد به نقاط مثبت وی از جمله ایستادگیش در برابر رژیم شاه، همچنین آخوندهای مرتجع و اینکه نقطه مقابل تهجر و سنتگرای اونا بود و از مبارزه مسلحانه و تلاشهای بن‌بست شکنانه مجاهدین در کادر سخنرانی ها و فعالیت علنی دفاع میکرد، اینا را گرچه اشاره کرده، اما کسانی را که با عنوان کردن مشی آگاهی بخش در مبارزه قهرامیز با رژیم حاکم تشکیک میکردن زیر سوال برده. اما در اون گفتار رادیویی گویی انتقاد لباس قضاوت هم پوشیده، چون دکتر شریعتی را صاحب دیدگاهی مارکس وبری تحلیل کرده بود، اونم به این خاطر که ایشون در یکی از سخنرانی‌هاش یک جانب نگری مارکس را که خود مارکسیست ها هم گاهن در مواردی اشاره کردند، همچنین مارکس وبر را زیر سوال برده بود و اونجا گفته بود مارکس وبر نه مثل امثال عبدالکریم هاشم نژاد که مبلغ راه سوم بین سرمایه‌داری و سوسیالیست بودن. یه نوشته هم داره به اسم مکتب واسطه در دوره جوانی که من از خود ایشون پرسیدم، گفتش که مکتب واسطه اصلا فرق میکنه با راه سوم بین سرمایه‌داری و سوسیالیسم، یه مقوله فلسفی رو اشاره کرد. من اینجا نمیخوام دکتر شریعتی رو خالی از خطا بدونم، او یک فرد بود و مثل هر فرد دیگه نقاط مثبت و منفی داشت و قابل قیاس با یک سازمانی متشکل نیست. از قضا من در اون خاطرات خانه زندگان هم آوردم، خیلی از نظرات ایشون رو کازانزاکیس پیشتر گفته بود، مثل مذهب علیه مذهب، زر و زور و تزویر که در مسیح بازمصلوب و آزادی یا مرگ در رمانش هست، و همچنین مقوله های عدالت، عرفان و آزادی که در گزارش به گرکو که در ایران گزارش به خاک یونان ترجمه شده بیان شده. ولی در اونجا تو همون گفتار رادیویی به یک سندی از ساواک اشاره میکنه که گویا ساواک گفته حالا که دیگه ایشون آزاد شده و فلون مقاله نوشته شده در روزنامه، مقاله‌ای که خود ساواک بدون رضایت دکتر منتشر کرده بود، دیگه حالا کتاباش مجازه، این سند در ساواک هست. متاسفانه این در اون گفتار رادیویی بود، سندی که اصلاً در ساواک وجود نداره. حتی مخالفین، آخوندهای مخالف دکتر شریعتی که براش سند چاپ کردن هم چنین سندی رو اشاره نکردن. بعدم آخر بار یک نکته میگه و اون این که مسئولین و فرماندهان هسته های انقلابی مجاهد خلق توجه کنن که بی هیچ ملاحظه سوء استفاده های مزورانه از نام حضرت زینب یا حضرت زین العابدین در داخل هسته ها و مناسبات مجاهدین با قاطعیت تمام مریض ایدئولوژیک مربوطه را از روابط خود کاملا تصفیه و کنار بگذارند. یکی از مسئولین بالای مجاهدین که شما هم میشناسین یک بار گفت که ما هر چی میکشیم از دست دکتر شریعتی است. به نظر شما چرا این عنوان شد؟ یعنی اون داستان این شریعتی زدایی چی بود؟ ببینید،
من اصلا اینو حقیقت همون سادی که شما میگید به این صورت اصلا جدی نمیبینم. نه اینکه نشده این کارا، ببینید شریعتی شریعتی انسانی بود توی مقطعی مثل یه درختی که توی مقطعی از تاریخ ایران توی آب هوای مشخص تاریخی روید، رشد خودش کرد، هوادارای خودش رو داشت و آدمی نبود که ادعایی داشته باشه که بخواد مثلا یک جنبشی مثلا رهبریشو به عهده بگیره اینا، در حالی که به طور واقعی تو نقطه قرار از نظر محبوبیت و محبوبیت اجتماعی من شاهد بودم، تو نقطه قرار داشت که یه پتانسیل خیلی بالایی پشت سرش خوابیده بود. این شریعتی به نظر شخص من انسانی بود که بیشتر یه جامعه شناس بود، یک انسانی بود که تاریخ و تا حد زیادی میشناخت، تاریخی که با یه رمانتیسم خاص ذهن اون خلاصه همراه شده بود، انسانی بود که به نظر من ذهنیت شاعرانه بسیار نیرومندی داشت. خیلی از کتابایی که نوشته به سخنرانیاش در حقیقت یک رنگ، یک لایه از خلاصه روحیات شاعرانه روشو پوشونده و روش کرد و هوادارای خودش داشت و این یک ابری بود که وقتی که بارید در حقیقت منافعش، من یادم اون موقع هم به زمینهای مجاهدین رسید، هم به زمینهای خمینی رسید و هم به بقیه، منتها چون یک انسانی بود که به صورت یک فرد رشد زیادی کرده بود، همون موقع مثلا نگرانی بعضی آدم برانگیخته بود. در سالهایی که ما دانشجو بودیم من شاهد این نبودم که هیچ هوادار مجاهدینی مثلا یا هیچ مجاهدی بعدن مثلا توی سالهای 50-58 به شریعتی چیزی بگه. نیروها خیلی قاطی بودن. با تجربه‌ای که من توی تشکیلات از سر گذروندم و با چیزایی که دارم میبینم هیچ اندیشه جز خودشو بر نمیتابه. میدونید این شریعتی بیشتر به نظر من اینجاست که میره زیر تیغ. اینو توضیح بیشتر بدین. ببین هیچ اندیشه جز خودشو، خیلی تیز و روشن بگم، مثلا باید سوال درباره کی میگین هیچ اندیشه جز خودشو بر نمیتابه؟ شخص آقای مسعود رجوی، نظر شخصی من اینه، هیچ اندیشه دیگری رو بیرون از تشکیلات جز اندیشه‌ای که بر سازمان مجاهدین خلق حاکمه، به خصوص پس از انقلاب ایدولوژیک که سال 63 مبانیش گذاشته شد و سال 64 رخ داد، اینو تحمل نمی‌کنه. دلیلش هم برای من روشنه، چون هر اندیشه‌ای که وارد این دستگاه بشه تضاد آفرینه و موجب تزلزل نیرو میشه که بعداً توضیح خواهم داد چرا، و خیلی چیزا بر این اساس شکل گرفت، حتی اندیشه های قبلی، حتی اندیشه. ببینید وقتی که سالهای مثلا 68 حالا بعد خواهیم رسید، ما شاهد این هستیم که مثلا این شاهد این بیان هستیم که زنان با اصطلاح سازمانی خواهران ما صلاحیت بیشتری دارند. خیلی تیز و روشن گفته می شد علت صلاحیت بیشترشون برای جذب ایدئولوژی و انقلاب ایدئولوژیک و به طور خاص انقلاب ایدئولوژیکی که با شاخص مریم خلاصه خودش رو شناسونده، تهی بودن اونها از هر اندیشه دیگری است که با جمله خیلی روشن صفر کیلومتر، به شوخی و جدی گفتم که ببینید خیلی از اینها صفر کیلومترن. صفر کیلومتر یعنی چون اندیشه دیگه تو ذهنش نیست که به مقابله با اندیشه انقلاب ایدئولوژیک بیاد، اینها ظرف ذهنیشون پذیراست، ولی برادران ظرفای ذهنیشون همین از شریعتی پره، از وبر پره، از مارکس پره، از لنین پره، از نمیدونم کسای دیگه پره. بنابراین وقتی که این اندیشه میاد تو ذهنشون در تقابل با اندیشه انقلاب ایدئولوژیک قرار میگیره. به نظر من پایه های این نوع تفکر تو سال 64 در تقابل با شریعتی من اینجوری میبینم، چون شریعتی یک عنصر خود یک فردی بود که یک تو جامعه خود محبوبیت فراوانی داشت، هنوز هم به نظر من داره. اون کسی که به نظر من این گفته مارکس و وبر اصلا نمیفهمه شریعتی رو. اسماعیل، آیا این درسته که رو آوردن مجاهدین در قرارگاه اشرف به بازی شطرنج درست بعد از اون وقتی بود که خمینی اونو مجاز شمرد؟ 19 شهریور سال 67 ایشون در پاسخ به پرسشی در مورد شطرنج نوشته بود که
اگه برد و باختی در بین نباشه اشکال نداره و به عنوان یک ورزش فکری اونا مجاز دونسته بود. گفته میشه که از اون زمان به بعد، دقیقا از اون زمان به بعد و نه پیش، البته بیان که کمترین اشارهی به اون به اصطلاح استفتا از خمینی بشه، سر و کله بازی شطرنج توی این سالن و اون سالن پیدا شد. والا من تو این قضیه نه زیاد تیز بودم نه توجه کردم که کی این، فقط یادمه تو زندان آیشا بچه ها با خمیر شطرنج درست کرده بودن، شطرنج بازی میکردن، ولی یک چیز کلی رو که چیزا رو تو روشنی قرار میده میتونم بگم که اساسا سازمان مجاهدین یک سازمان کاملا مذهبی بود که وقتی که میخواست که پدیده رو بشکنه دونه دونه جلو میومد. مثلا من رو شطرنج چیز نبودم، ولی ببینید صدای زن، مثلا خوانندگان زن و حتی خوانندگان مرد سالهای مثلا تو ممکن افراد حتما گوش میکردن اعضای مجاهدین تو خونه شون بر اساس علاقشون، ولی به عنوان یک مسئله که سهه گذاشته شد و صدای خوانندگان ایرانی این وجود نداشت. مثلا کم که حتی تا زمان ورود مرزیه ما تنها سرودی که صدای زن توش بود سرود گل طوفان اشرف بود که یه گروه کور زن هم میومد توش صحبت میکرد، مطلقا از زن خبری نبود. تا اینکه بعد خانم مرزیه اومد یهو فضا عوض شد و یک فضای خیلی خوبی، نه تنها بعدش هم اون جذب خوانندگانی بود مثل الهه، مثل خانم مرجان، مثل بقیه که فضا شکست و ای کاش این فضا شکنی ها ادامه پیدا میکرد تا مرزهایی که میتونست این سازمان رو کمک بکنه و وارد دنیای مدرنش بکنه، من جمله تو مسئله لباس پوشیدن و دست دادن و خیلی چیزای دیگه که تو دوره ما حتی افرادی مثل آیت الله منتظری و قبل از اینا متحری از این از عبور کردن. البته همینجا بگم که پیش از خمینی آیت الله سید احمد خونساری در یک کتابی به اسم جامع المدارک بازی با شطرنج و بدون ره جایز دانسته بود. بگذاریم. اسماعیل دوستی که یکی از اعضای خانوادهش در اسیرکشی سال 67 به دار کشیده شده، سالها با مجاهدین بوده و من به راستگویی او اطمینان دارم. او تعریف کرد که سال 64 یک شب در پایگاه جلیلی واقع در عراق خوابیده بودیم که توسط مسئولین مجاهدین همه بیدار شدیم و قرار شد که نماز آیات بخونیم. تا آنجا که من میدونم هنگام گرفتن خورشید کسوف، گرفتن ماه خسوف، زمین لرزه، آذرخش، صاعقه و حوادث طبیعی از این قبیل صحبت از نماز آیات میشه که تو ادبیات مردم به نماز وحشت شهرت یافته. حالا کاری نداریم که حالا آیات جمع آیه است یعنی فنومن و اون جملاتی هم که در اون نماز هست نمیشه همینطور پیش پا افتاده بررسی کرد و گفت وحشت، ولی او با اطمینان میگفت که همه بیدار شدن و قرار شد نماز آیات بخونن. شنیده بودین چنین چیزی؟ نه من چنین چیزی رو خودم ندیدم. این دوست ما همین الان هم در نشست های مجاهدین شرکت میکنه و ما دروغ نمیگه برای اینکه من و نادرست صحبت نمی کنه، حتما وجود داشته چون شاهد نمونه های دیگه ای ما هستیم. چون واقعیت اینه که سالهای مثلا به خصوص بعد از عملیات فروغ یک چیزهای سر و کلش پیدا شد که قبلا نبود. ببینید مثلا سینه زنی و سینه زنی زنان، من یادمه که من با سینه زنی موافق نبودم هیچ وقت، با زنجیر زنی با این سنت ها موافق نبودم. اولین باری که این سینه زنی شروع شد من خیلی حیرت زده شدم و دیدم که تو همون پایگاه بدیزادگان یکی خلاصه راه افتادن و مشغول سینه زنی هن. و بعد تو نشستی که داشتیم نشست ترجیه صحبت شد که تعداد نوعه و مسیحه سروده بشه که به منم گفتن که تو خوبه که چند تا نوعه بسرایی که من خیلی بهم فشارم. اول من یک دونه گفتم یادم هنوزم مثل اولش رو بود شمع عالم چراغ حسین و دیگه نگفتم، برای اینکه نمیتونستم، چنان که مثلا بعضی کارها نمیشه کرد. مثلا سر قضیه خمینی خب سال وقتی اومده بود خیلی محبوب بود، تعارف که نداریم که وقتی عکس 6 متری شو زدن
به اسم مجاهد اعظم میرن رهبران مجاهدین دوزانو میشینن به هر دلیلی و رهبر انقلاب ضد امپریالیستی نمیدونم مجاهد اعظم رهبر جمهوری اسلامی. البته اونا نگفتن رهبر انقلاب ضد امپریالیستی ها، اینا مجاهدین نگفتن. ببخشید، یعنی خیلی وقتی مجاهد اعظم میگی ترم بالاتریه. بله. وقتی مجاهد اعظم میگی برای یه نیرویی که معتقد به خدا و پیغمبر، خب مجاهد اعظم معنی داره. تا حالا این ترم ها نمیدونم برای کی به کار بردی بودن. نماز آیات چیز عجیبی نیست. من نمونایی که دیدم میتونم بگم، مثلا تو این پایگاهی که ما زاهدیان بودیم، موقعی که اون خونه سابقی که آقای رجایی توش بود آتیش گرفت، ما دیدیم دوتا گوسفند خریدن و بستن تو زاهدیان و اینا سر و صدا میکردن، معلوم نبود چرا. بعد فهمیدیم به خاطر قربانی کردن و دفع خطر این گوسفندا رو خریدن و بعدشون قربانی کردن و نذر کردن. اینا وجود داشت. البته اینا اسماعیل بگم که صحبت از مجاهد اعظم شد، اولا که این در کراچی، جاهای دیگه هم خیلی افراد گفتند، بگذاریم. ولی فکر میکنم که مجاهدین به این دلیل به خمینی گفتند مجاهد اعظم که نگویند امام، چون امام خب یه مقوله ایدئولوژی که یعنی، و امام سازمان بود و بنابراین خب نمیتونه به او بگه، یعنی خودش رو امام میدونست. امام به معنی مفهومی و لغتی کلمه بوده، ولی اون زمان اعلام نشد تا سالها بعد که دیگه مشخصا قضیه حق رهبری و اینکه دزد انقلاب مشخص کرد که از آغاز یه حقی بوده که خمینی خورده و این حق رو بعدها از حلقوم ما میخواستن بکشن بیرون. گفتن که حق رهبری رو شما خوردید و باید حق رهبری رو پس. خب اسماعیل جان، حالا ما میریم سراغ بحث پیشین که درباره پیامدهای فروغ جاویدان بود. شما شروع کنی، از هر جا که میخواین بگین. پیامدهای فروغ ما یکی دو جلسه قبل هم از فروغ صحبت کردیم، بعد هم از برخی از پیامدهاش که اینجا باید یه مقداری بیشتر چرخید، برای اینکه هر اتفاقی بعد از این افتاد، هر خلاصه واقعیه ایدئولوژی که در درون سازمان مجاهدین رخ داد، باز هم تاکید میکنم با نگاه من و با شناختی که من الان دارم در این لحظه که دارم صحبت میکنم، ناشی از فروغ جاویدان بود. و بعد از فروغ، شما فروغ جاویدان رو حس بکنید، فرض کنید فروغ جاویدان انجام نشد، مثلا قرارداد صلح بسته نشد و مثلا یا این اتفاق خودش نیفتاد، یعنی قراردادی نبود، جنگی هم نبود، بسیاری از چیزها به نظر من اتفاق نمی افتاد. یعنی لازم نبود که مثلا مقوله تبن عبور از تنگه وجود داشته باشه، لازم نبود افراد ازدواج بکنن دوباره با کسایی که همسرشون، زنشون یا شوهرشون جان داده بود، لازم نبود که مثلا به نظر من مسئول اول جدید انتخاب بکنن، معاون مسئول اول جدید انتخاب بکنن، بعد قضیه طلاق ها رو لازم نبود پیش بکشن. برای اینکه اینها همش چیزهایی بود که ناشی از شکست فروغ جاویدان بود. و همینجا هم بگم یه نکته که به نظر من همیشه پنهان مونده، اون کشتار بعد از فروغه. کدوم کشتار بعد از فروغ منظور؟ کشتار زندانیان. آها بله، قتل عام زندانیان سیاسی. قتل عام زندانیان معلومه که خمینی کشت، خمینی خونریزی کرد، خمینی دستور داد. به اندازه کافی صحبت شده، اسناد هست، من جمله یکی از کسایی که خیلی تو این زمین زحمت کشیده خود آقای ایرج مصداقی بوده که تو این زمین نوشته، ولی هیچ کسی تا حالا تیز نشده که اگر فروغ جاویدان نبود و اتفاق نیفتاده بود، آیا باز همین کشتار انجام میشد؟ چرا اسماعیل اشاره شده اینه، حالا شما شاید وقت نکردین ببینین، اشاره شده که برحال قتل عام زندانیان سیاسی در تقدیر بود، فروغ جاویدان فقط یه معین عمل و کاتالیزور بود و اونا در پی یک معین عمل میگشتن، وگرنه عامل قتل عام زندانیان سیاسی عملیات فروغ جاویدان نبود. اگر این معین عمل نبود، ببینید میخواییم قضیه رو مطرح بکنیم، ولی قضیه حساسه دیگه، چون من فکر کنم که خیلی وقت آدم میترسه از آن باردش بشه. ببینید، در جلاد بودن خمینی تا سال 67 دستگاه و
حکومت خمینی کسی تردیدی نداره که مسئله بر سر کمیت نیست. رژیمی که تو زندانش بچه 11 ساله رو اعدام بکنه، نمیدونم دختر 14 ساله رو بگیره، نمیدونم به دار بکشه، به کارو کردن. یعنی اینا افسانه و قصه نیست. زندانیایی که اومدن بیرون گفتن، نوشتن و بخش اعظم این گفته‌ها و نوشته‌ها درست، حتی اگر ادعی. ولی سوال اینه که مثلا این معین عمل اگر که نبود چجوری می‌کشت؟ اون در تقدیر بود. اینو من به شما بگم، با اطلاع دقیق به شما میگم، برنامه ریزی شده بود، حالا دیر و زود داشت، ولی به شما بگم در این باره گفته شده. من هم در مقاله پشت فتوای خمینی و قتل عام سال 67 اشاره کردم، آقای مصداقی هم گفتن، خانم منیری برادران هم گفتن، همه به این که این یک معین عمل بود. آقای مهدی اصلانی هم گفتن و نه عامل، تقریبا همه ما چهار نفر اشاره کردیم. عامل ببینید، من حرفی ندارم، معین عملم قبول دارم، ولی اینکه چگونه بدون این معین عمل این میتونست این کشتار بکنه، اینو کسی باز نکرده. افراد میتونن روش پک بکنن که این معین عمل اگر نبود چی میشد. خب ببینید اسماعیل، چون حالا شما شروع کردیم، من یه اشاره کوچکی اگه اجازه باشه بکنم. با مرور حوادث زندان در اون سال ما به یه نکات جدیدی میرسیم. جدا از پرسشنامه های بسیار مفصل اطلاعاتی در سال 65 و پیش از اون، که تو اون پرسشنامه ها از سفیدی نمک تا سیاهی زغال و جد و آبای زندانی پرسیده میشد، مسئولین زندان های کشور به ویژه در تهران حداقل یک بار در سال 66 با تقسیم بندی زندانیا و جدا کردن سرموزه یا ریل قتل عام، آمار سازی ها و تدارکات لازم رو تست کردن، تمرین کردن. چندین ماه قبل از اعدام های 67، من اینا دقیق میدونم، تفکیک های بودار و نقل و انتقال های مرموز تو بعضی زندان ها صورت گرفت و در مراکزی مثل اوین مدیرای زندان رفتار عجیب و غریبی از خود بروز داده بودن. مثلا شب 22 بهمن سال 66 به سالن 6 زندان اوین به آموزشگاه یورش بردن و با توپ و تشر و با وسواس خیلی زیاد همه زندان و زندانیا رو گشتن و انگار خبری شده درهای سلولا رو بستن و رفتن. یعنی یه حصار تو حصار ایجاد کردن بی هیچ توضیحی. این بگیر و ببند تا اردیبهشت سال 67 که با حقه بازی و تزویر نشون دادن ورق برگشته ادامه داشت. یه مرتبه مدیرای زندان مهربون شدن و با زندانیان مثلا کنار اومدن و این دیدگاه رو الغا کردن که شما به زودی میون خانواده هاتون میرین. اون چی من گفتم مربوط به زمانی است که سید حسین مرتضوی زنجانی از گوهردشت به اوین اومده بود و مدیریت زندان رو با بیرحمی تمام اون قاتل به عهده داشت. او بود که با نیرنگ تمام یه نمایشگاهی درست کرد از ابزار به اصطلاح کش شده تو بندا، مثل تیزی، پیچگوشتی، میخ، دنبل، میل باستانی و برای اینکه پاپوش بدوزه که مثلا زندانی ها قصد شورش دارن. اعدامای سال 67 در دوره او با پامنبری امثال او صورت گرفت. 15 خرداد سال 67 هم اسماعیل جابجایی وسیع هم تو اوین و هم در گوهردش روی داده که ما حالا میفهمیم حساب شده بوده. تازه نحوه برخورد با زندانی از اواخر بهار سال 67 به بعد که با فریب و الغای این که به شما عفو میدیم و بعض وقتا واکنش های حساب شده، یعنی خیلی پخته غیر عصبی با زندانی ها، به خصوص تلاش های بعدی بعد از شروع قتل عام برای مسکوت موندن وقایع هولناکی که تو زندان جریان داشت، همه و همه نشون میده که اعدام ها سالهای قبل در برنامه بوده، نه اینکه فقط واکنش در عملیات فروغ جاویدان باشه. یه برنامه از پیش تعیین شده بود، این فرصت رو بهشون داد که بکشن دیگه. آره دیگه، اونا میخواستن. منم تو مقالاتم گفته بودم سه تا مسئله جنگ، منتظری و زندانیان سیاسی رو تا خود خمینی زنده است حل و فصل کنن که کردن. برحال فروغ محور بود و اتفاقا چند روز قبل با یکی دو نفری که تو عملیات فروغ جاویدان شرکت داشتن صحبت میکردم، یه نکاتی واقعا افرادی که تو صحنه بودن، مثلا از جمع شدنشون زیر پل و از اینکه مثلا درست قبل از تنگه شیرازه از هم پاشید و دستور بازگشت داده شد، یه صحنه هایی رو خلاصه
کسایی که تو صحنه بودن بیان میکردن که من نمیدونستم برای نتونست از تنگ عبور کنه و نیز یک خاطره ای رو از اون شجاعت مسلم یاد میکردم، مسلم معصومی، محمد معصومی، که گفت که اونو با اینکه دستور بازگشت دادن گفت ما از تنگه عبور میکنیم و با 6 یا 7 تا از خلاصه کسانی که تحت فرماندهی شدن و وسایلشون از تنگه عبور کردن. و من با این دو نفر وقتی صحبت میکردم تصویری که تو ذهنم از مسلم اومد این بود که اون میخواست بره و بر نگرده، یعنی در حالی که فرمان بازگشت داده شد گفت که ما از تنگه عبور میکنیم و رفت و گم شدن همشون تو غبار و طوفان جنگ. و خلاصه صحنه‌های عجیبی رو اینا ترسیم میکردن که حالا که فرصت بشه باز باشون صحبت خواهم کرد. و من جمله این دفعه واقعا این صحنه که یکی ساعتی که از مسلم صحبت میکردن یه تصویر خیلی اصلا عجیبی، چون مسلم آدم بسیار شجاعی بود، آدم نظامی، و نمیخواست برگرده، نمیخواست شکست دیگه بپذیره و عبور کرد. برای این تنگه جدیدی در عالم ذهن آفریده شد، جلسات تنگه برگزار شد و افراد تا نهایت ظرفیتشون زیر ضرب رفتن. خب برای من الان روشنه، اون موقع که ذهن بسته بود، یعنی ما خودمون هم علیه خودمون بودیم به نفع جنبش و انقلابی که باور داشتیم، که ذهن بسته بشه که آخه مشکل کجاست؟ مشکل تو ما نیست، مشکل تو بالاست، مشکل تو رهبریست. تو یکی از این جلسات یک انسان والایی که باز از اسمش میگذرم به دلایلی که قبلا گفتم، موزیسین خیلی ارجمند، انسان بسیار شریف، این خلاصه من تو جلسه بودم که رفت زیر تیغ این که آقا تو خلاصه مسئله تنگت رو نمیخوای حل کنی و افراد علیهش خلاصه حرف زدن. این هم چون آدم خیلی واقعا سازمان مجاهدین رو دوست داشت، رهبرانش خیلی دوست داشت، اینا آخر کار عوضی که مثلا یه راهی پیدا بکنه و خلاصه انقلاب بکنه به قول معروف، یعنی که خودشون رو گفت خیلی خوب راست میگید شما. بعد اون مسئول جلسه گفت که حالا که اصلا تو صلاحیت موندن تو تشکیلات رو نداری با این وضعیت که داری، در حالی که این فردی که از بهترین آدمای جو هم میشناختم از لحاظ اخلاق، نجابت، نمیدونم انسانیت، افتادگی، بی‌مسئولیتی، اونم به خاطر عشقش به سازمان گفت باشه حالا که شما میگید من میپذیرم. گفتم باید بری چون آمریکا بود قبلا، برو هم آمریکا. اینم گفت باشه هر چی شما میگی، نه اینکه واقعا بخواد بره. بعد دیدن بعد شد این بابا رسید به جایی که تسلیم شده میخواد بره. خب یه عده معمول شدن که برن بیرون یقشو بگیرن که آه چه کاری تو داری میکنی، برگرد مقاومت کن. خلاصه بگو میخوام بمونم، که خلاصه برگشت و دوباره گفت میخوام بمونم و براقره با خیلی خوشی از تنگه ایشون عبور کرد. یعنی چنین صحنه ها و نمونه هایی که تو قضیه تنگه بود. یکی 3-4 ماه نگذشته بود از عملیات فروج آبیدن که ازدواج شروع شد بدون توجه به علاقه طرفه، فقط با چسب تشکیلاتی افراد دیگه فکر نکنن. باز من شاهد یکی از نمونه‌ها بودم که یکی از این بچه‌های خوزستانی بسیار شریف و به که تو بخش ما کار میکرد یه روز اومد پیش من و گفت که نمونه میگم تا اینکه قضایی یه مقدر روشنی بیفته روش. گفت که من چون من اون موقع تو موضع هوادار کار میکردم سال 60 و بسرا اواخر مثلا 67 تو بنگال هم نشسته بودم داشتم میشم. گفت اومد و گفت با احترام، این تو واقعا بچه ها به خاطر کاری که من داشتم خیلی علاقمند بودن، احترام میذاشتم. گفت برادر من میخوام از شما یه سوالی بکنم ولی میخوام پیش خودتون بمونید، نمیخوام کسی، چون شما الان تو موضع هوا دارید، کسی که هوا داره خب مجبور نبوده گزارش بنویسه دیگه، یه سوال میخوام از شما بپرسم بکن. گفت من میخوام تو تشکیلات به من زن بدن، یعنی همسری برای من انتخاب کردن که من اونو نمیخوام و خلاصه متهم شدم که تو خلاصه گرایش بورژوازی داری. گفتم والا من نمیدونم که تو گرایش بورژوازی داری یا نداری، ولی اگر تو سوالش که سوال کرد چیکار بکنم. گفتم ببین ازدواج به نظر من
دو تا چیز لازمه، یکی مبناش، یکی شرطش. مبنای ازدواج همیشه تو آدما این است که زن و مرد باید همو خوششون بیاد از هم دیگه و دوست داشته باشن هم دیگه رو، همونطوری که پدران و ما تا اجداد ما دوست داشتن. یه موضوع ساده است، یه کشش انسانی، ولی شرطش هم فکری. شرطش مثلا خیلی چیزای دیگه میاد، مثلا دو تا مسلمان با هم ازدواج میکنن، مسیحا با هم ازدواج میکنن، همشریا با هم ازدواج، هزار تا شرط میتونه بیاد. ولی مبنا، اگه این مبنا تو تو نیست، این ازدواج خوبی نخواهد بود. خیلی تشکر کرد و رفت و گفت نه نمی کنم. ولی حدود 10-15 روز بعد اومد ما رو دعوت کرد به عروسی خودش، گفت نه مسئله حل شد. رفتیم تو جلسه عروسی، دیدیم که این آقا نشسته که اون موقع 25-6 سالش بود با یک خانمی که اون موقع مثلا 40 سالش بود، قبلا یک دو بار ازدواج کرده بود، یک انسان مسئولی بود، مجاهد مسئولی بود، زن خوبی بود. ولی من احساس کردم که این ازدواج پایدار نخواهد بود، برای اینکه مبنا نداره و خیلی شرطاش هم وجود نداره. ببینید 10 روز بعد من دیدم این نفر که تو بخش خبرنگاری بود نیست. وقتی پرسیدم گفتن رفته مأموریت و ما دیگه ندیدیمش اینو. تا سالها بعد که ما اومدم بیرون، یه روز تو تظاهرات اونو تیکه از کشورهای اروپایی اومد و فهمیدم که همون موقع 10-15 روز بعد از اون از تشکیلات برید. خب بقیهشو من نمیدونم چند تا اینجوری بودی، ولی تشکیلات برای حل مسئله خودش ازدواج رو انداخت. بعد مسئول اول شدن اومد که معلوم نیست که به چه دلیلی، یعنی سوال اینه به چه دلیلی مسئول اول سازمان مجاهدین باید همسر مثلا رهبر باشه، به چه صلاحیتی. کارنامه صلاحیت یک فرد برای این خانم، برای مسئول اول شدن سازمان مجاهدین چی بوده، چه پروسیویتی کرده، چه توانایی داشتی. هزار تا توان در این باز صحبت میکنیم، اصلا مهم نیست که روز چه فردی داریم صحبت میکنیم. از آغاز ورودش به سازمان چه صلاحیتی نشون داده، چه کار عظیمی انجام داده. قضیه روشنه. اونا میگن پرداخت تمام عیار. خب پرداخت تمام عیار این مسئله اصلا شخصیه. ببینیم ما داریم از یه سازمان سیاسی صحبت میکنیم یا از یه فرقه. اگر از یه فرقه یا گروه مذهبی صحبت میکنیم، معلومه که توی گروه مذهبی هیچ کس سوال نمیکنه که امام جواد مثلا 3 ساله چطوری میتونه امامت تمام شیعیان جهان رو به عهده بگیره. ببین تو تفکر مذهبی این قابل قبوله، چون که میره بلافاصله میچسبه به چیزهای آسمانی و اعجاز و اراده الهی و اینا. ولی توی سازمان سیاسی وقتی داریم صحبت میکنیم که یه مملکتی رو با رنگ و بارنگی ایران با این همه ملیت و مذهب و تضاد و مشکلات میخواد رهبری بکنه، مسئول اولش نمیتونه به دلیل حل و فصل و ذوب تمام عیار در رهبر بیاد مسئول سازمان مجاهدین بشه. چرا چند ده نفر از بالاترین مسئولین سازمان نباید بشن؟ چرا یکی از مردان نباید بشه که مثلا سالها مثلا تو نقاط مثلا نظامی و کلیدی اینا کار کردن؟ خب این یه چیزیه که مدتها افراد رو به فکر فرو برد. تو نشست بذارید فکر کنید چرا اینجوری شده. و تمام ماجرا این بود که ایشون چون ذوب تمام عیار شده در رهبر عقیدتی، صلاحیت اینو داره که بیاد بشه مسئول اول سازمان مجاهدین و هیچ کس هم سوال نکنه که چرا هیچ کس دیگه نباید، چرا که حتی یک زنی نباید مسئول اول بشه که همسر شما نباشه. آیا این همه مجاهد تو این سازمان هیچ کس صلاحیت نداره مسئول اول بشه؟ آیا زیباتر نبود که مثلا مسئول اول سازمان مجاهدین همسر رهبر عقیدتی نباشه؟ و چرا باید تمام مقامات در شما خلاصه بشه؟ تمام مقامات، تمام پستای کلیدی، این سواله. بعد یک شوک دیگه، جانشین مسئول اول که یک خانومی که ممکنه صلاحیت‌های زیادی داشته، من نمیدونم متولد چه سالی بود، ولی یک خانم زن 25 ساله‌ای که مسئول دوره ما، مسئول زیراکس در بخش تبلیغات و قسمت رادیو بود، ایشون باید بشه که جانشین مسئول اول. عکسای بزرگ 1 متریش تو ستاد یه مدتی تو همه جا زده شد و برید فکر کنید که چرا ایشون شده جانشین مسئول اول و جلسات متعدد. ولی با سوال آقا چه صلاحیتی داره این خانم؟ صلاحیت چه کجا به دست آورده؟ چه تضادی حل کرده؟ تضادی که حل کرده این هست که تونسته بیشتر از همه در
مقام معظم رهبری ذوب بشه و انقلاب خواهر مریم رو درک بکنه. بعدها تو جریان اعتلاء کل خواهران، البته به زعم سازمان مجاهدین و به زعم رهبر عقیدتی و نمن، ما فهمیدیم گفته شد خواهران چون توهی هستند از اندیشه های خلاصه دیگه، حالا اسمشو بذارید اندیشه های شرک‌آلود، هر اندیشه همون چیزی که شما مارکس وبر، مارکس، نمیدونم لنین، ژان پل سارتر، بافت و ساخت زنان تو سازمان مجاهدین مثل سازمان فدایی ها یا حزب توده یا ایکس یا ایگرگ نیست. 80% از خانواده سنتی مذهبی اومدن بالا که اصلا سر و کاری جز شاید 2% اینها شناختی که من دارم با اصلا اندیشه های انتلکتوری و روشنفکری سر و کار داشتن. گفتن چون اینا بیانش تو تشکیلات، همه کسایی که تشکیلات بودن میدونن 0 کیلومتر بودنه. کسی که 0 کیلومتره مثل قنبر غلام علی یا مثل نمیدونم ابوذر که ذهنش خالی از هر چیز بود پر شد از محمد، ایشون هم همینجور بوده و تمام خواهران اینجوری هستن. ولی و بهتر از ایدئولوژی پر میشن، ولی برادران چون بهره بردن، چون بالاخره مردها میدونید تو جامعه مثل ایران مثلا اگه بافت زنها رو ببینید که 80% از خانواده سنتی اومدن، مال مردها ممکنه همین قد اومده باشن، ولی مردها خیلی کنکاشای بیشتری و برخوردای بیشتری با اندیشه‌های غیر مذهبی داشتن. گفتن برادران چون بهره بردن مشکل دارن، اینا صد میشه. شما نگاه بکنید، من میخوام ساده کنم، ببین نفهمی میشه معیار و ارزش، ندانستن میشه معیار و ارزش. اینجاست که شما میتونید بفهمید چرا این اندیشه با همه مشکل داره جز خودش. ببینید اصلا بحث رو فعلا ببریم رو شناختیش بکنیم، فلسفیش بکنیم. بس کنید یه دستگاه فلسفی هست مالی فیلسوف، این دستگاه فلسفی با همه مشکل داره، فقط با خودش مشکل نداره. و اینجاست که من میخوام به عنوان یک کسی که کار شاعری و نویسندگی به تو این تشکیلات نیست، کار اصلی شاعری و نویسندگی منتها در رابطه با جنبش بود، من میخوام اینجا نگاه بالاترین فردی که رنگ تشکیلات، رنگ اندیشه و ذهن اونه، یعنی آقای مسعود رجبی رو ببینم در اینجا. این نگاه واقعا به جهان پیرامونش چه رنگی میزنه؟ نگاه او به انتلکتوئل چی هست؟ نگاه او به این همه اندیشه هایی که فیلسوف و نمیدونم دانشمند و نویسنده اگر به صورت تکه پارهای آجر فقط به درد اندیشه اون نخورن، به طور مستقل چی هست؟ اصلا میتونه بپذیره؟ نگاه اون به شاعر چی هست؟ همینجاست که من میفهمم خیلی راحت، الان دارم میفهمم. اون موقع فکر میکردم طرف احمق، این کسی که تو جلسه شورا بودن همه، به خاطر اینکه شاملو اومده بود تو خارج کشور و جلسه شعر گذاشته بود برگشته بود، عصبانی بودن، گفتن مشروعیت میده به رژیم، یعنی تو رژیم میشه اومد بیرون، و گفتن این خلاصه پاسداره. من اعتراض کردم، گفتن بدتر از پاسدار حتی. یه چند نفر دیگه اعتراض کردن و خلاصه جمع جور شد. آقا جان احمد شاملو اگر که بخواد بدتر از پاسدار باشه، ببین تو نقد به نظر من باید بیرحم بود، تو کنش واکنش اجتماعی با مخالف نمیدونم یه حزب دیگه باید درست برخورد کرد، ولی تو وقتی تو نظر داریم نقد میکنیم تعارف که نداریم که. خب من دارم نگاه میکنم میام که این نگاه، این نگاهی که 0 کیلومتر رو به رسمیت میشناسه، نگاهی که هیچ اندیشه دیگه رو نمیتونه بپذیره. خب اگر شاملو که یک شاملو به نظر من خب یه اندیشه است تو مملکت ما، یعنی خیلی چیزا رو حالا بعدها روشن خواهد شد. امیدوارم که ایران از این تنگه خلاصه حکومت آخوندها به سلامت بگذره، روزگاری خواهد رسید که اندیشه کسانی مثل شاملو یا حافظینا با دستوش فلسفه در بیاد. خب یا چرا به مرضیه توهین میشه؟ ببینید مرضیه که ممکنه یکی خریت بکنه، من این کلمه خریت رو عمدن به کار میبرم چون این زن واقعا زن بزرگی بود، بسیار شجاع بود، پیوستن به جنبش مقاومت هم اوج شجاعتش بود وقتی اومد. ولی همین زن وقتی که
سال 2005 مورد توهین قرار میگیره تو سن 82 سالگی، نشون دهنده خریت اون گوینده نیست، نشون دهنده نفهمی و حماقت و بلاهت و خلاصه پوسیدگی اندیشه ای که نمیتونه بفهمه که مرزی یک پیش از این که یک خواننده باشه یک رنگ اندیشه است که تو این مملکت صداش خیلی چیزا رو تراش داده. خب تو این دستگاه خیلی چیزا میسوزه. وقتی که شما صفر کیلومتر رو به رسمیت بشناسی، وقتی که آدم اینو با اندیشه دیگه پر عوضی که بیای از اندیشش استفاده بکنی، من قبلا هم گفتم من التقاط اصلا چیز بدی تو جهان دانش و هنر که نمیدونم که جهان ما یک مینیاتوریه که از هزاران هزار اندیشه فیلسوف و شاعر و دانشمند ساخته شده. مثلا خود ما ها، خود من، امثال من، امثال کمال رفعت صفایی، امثال مینبارون که خودکشی کرد، امثال پدر شریف که شاعر قدیمی سرای بود و سکته کرد، امثال بهداد که تو عملیات تیر خورد تو 20 سالگی مرد و کشته شد. چرا سوختیم؟ ببین بعضی از این بچه ها پتانسیل های عظیمی داشتن تو سن جوانی، یعنی مثل یه درختی که خواهش بزن بهداد که تا آخرش هم مجاهد باقی بود و تو میدون جنگ جان باخت، یا کمال که سرطان گرفت تو 36 سالگی، یا مینبارون که خودشو کشت، یا خود من که اومدم بیرون. دلیلش نه، اگر ما توی زمینه‌ای بودیم که اگر بالاخره ما توی سازمان سیاسی بودیم، ملای ما که ایران نبود اون موقع، که رابطه پیوند ما با ایران و میهن و مردممون سازمان سیاسی بود که توش بودیم و رشد این سازمان و شعور این سازمان بود که میتونست ما رو رشد بده تا اندازه ایم که داشت ما رشد کردیم، ولی یه جا سوختیم برای اینکه به رسمیت نمیشناخت، برای اینکه توانشو نداشت، برای اینکه نهایتاً شاعر و رقیب خودش میدید، نه یار خودش، فیلسوف و رقیب و مزاحم خودش میبینه. ببینید آقای رجبی تیز و روشن بگم، اندیشه های دیگر مزاحم اندیشه خودش میبینه، زیرا مطلق‌گراست، زیرا تمامیت خواه تو از نگاه فلسفیش. اگر نبود مثل یه پدری که 50 تا بچه رو میتونه زیر پروبالش بگیره، مثل یک خدایی که تمام هستی رو میتونه زیر پروبال خودش بگیره، تو بعد انسانی دارم مثال میزنم، میتونست با تعاطی و تأمل خلاصه برخورد بکنه. مثلا پابلو نرودا، بزرگترین شاعر قرن بیستم یا حداقل یکی از دوست شاعر بزرگ، چرا روش کرد؟ برای اینکه نرودا یه شاعری بود، اومد بالا تو سن 24 سالگی، خورد به اندیشه های مختلف، جذب حزب کمونیست شد، بعد حزب مربوطه به امکانات داد، رفیق ثابت آرنده بود، این رو پروبال خلاصه تشکیلاتی که شعور داشت، تشکیلاتی که ظرفیت داشت، تونست به عنوان یه شاعر رشد بکنه و بره بالا و تبدیل بشه به شاعر جهانی. همین پابلو نرودا رو شما بذارید توی یک حزبی که نرودا رو مزاحم و خطر میدونه و خیلی، حالا من اینجا چون نرودا شاعر عشق و عاشقانگیه، با عاشقانه‌های نرودا احساس خطر بکنه در رابطه با فردیت و جنسیت، در رابطه با اینکه آقا مقوله طلاق، نرودا اگر که تو ایرانی بود با همین پتانسیل و 10 برابر سرنوشتش عین ما بود. منظورم اینه که باید اینو دید که تو بالاترین نقطه این نگاه نگاهیه که خرد میکنه، نمیذاره رشد بکنه افراد. این نگاه نگاهیه که صفر کیلومتر طلبه. این نگاه نگاهیه که شاعر نویسنده دوش نمیتونه رشد بکنه. و خلاصه در این دستگاه، دستگاه به نظر من عقب مانده که معیارش 0 کیلومتره، پس از 50 سال میان رسما اعلام میکنن که آقا خواهران ما کلفت اول و کلفت دوم، هم مسئول اول ما هم کلفت اوله. این آقا چه ترمیه شما به کار میبرید؟ میگه کلفت میتونه مملکت اداره بکنه؟ یک مملکت با 80 میلیون جمعیت با این مسائل احتیاج به یک سری زنان و اندیشه های نو نیرومند سربلندی داره که کلمه کلفت بهشون نباید اطلاق بشه، ولی این اندیشه ته خط هم موقعی میخواد که ارائه بکنه که آقا ما زن آزاد، زن رها، میگه ما کلفت داریم. فیلماش هست رو یوتیوب با کمال افتخار گذاشتن، میان پشت میز پشت میکروفون
ما کلفت اول مردم هستیم. مردم کلفت نمیخوان، مردم رهبر میخوان، مردم فیلسوف میخوان، مردم تئوریسین میخوان. بعد از 50 سال شما چند تا تئوریسین زن ارائه کردید؟ چند تا کتاب دادید تو این زمینه؟ چند تا فرمانده واقعی؟ از خلاصه چارچوب اشرف بگذاریم که تو یک محدوده ای که خود گویی خود خندی عجب مرد هنرمندی، اینا رو بیارید بذارید تو ملای جامعه ببینید چیکار میکنن. ندادید به دلیل همین اندیشه عقب مونده، به دلیل اینکه عوضی که تقسیم بشه این قدرت، عوضی اینکه شاعر، نویسنده، زن مجاهد، ببینید زن مجاهد به نظر من واقعا دلم میسوزه، هر چی میخوان بگن برای من ده شای ارزش نداره، حتی اگه همشون اطلاعیه بدن، ولی یکی از اولین کسانی که ضرر کرد این دستگاه صفر کیلومتر خود اینا بودن. میتونن به خودشون نگاه بکنن. چه نظریاتی شما دادید در این 50 سال؟ اینقدر میگی زن آزاد، جز شعارهای پوچ. با این همه ادعاهایی که زن فلان فلان، محتوا چی؟ بیان بکنید برید چی دارید میگید؟ الگوهاتون کی تو جامعه؟ تای خط رسیدیم به سیدتون سال عالمین که پای منبر هر روزه خون این شعار داده میشه، که من قبلا گفتم حضرت فاطمه طبعا تو جامعه ما بسیار محترم بوده و محترم هست و محترم خواهد بود، ولی نه به دلیل صلاحیت‌های انقلابی و تشکیلاتی و مبارزاتی، بلکه به دلیل اینکه خون پیغمبر تو رگاشه. اینو 10 بار من مقالاتم نوشتم، اینو نمیشه سوار کرد بر زن مجاهد خلق و با این شعار و محمل این شعار سایش انداخت سر یکی دیگه. در همین رابطه بعد ماجرای طلاقا بود که من اشاراتی بهش کردم که این قضیه رو ببینید باید روش دقت کرد. بعد از ماجرای به اصطلاح جانشین مسئول اول شدن خانم اروانی و شروع قضیه طلاق ها، ببینید به عنوان میخ وابستگی باید به این توجه کرد که یه چریک زخم خورده، رنج دیده، آواره، سلاح بر دوش مجاهد چی داره میگه. ببینید خونه که نداره، شغل که نداره، خودش ول کرده، پول که نداره، موقعیت اجتماعی که نداره، هیچ چیزی نداره، تمام هست و نیست یک مجاهد خلق که من هم در روزگاری در کنار اونها بودم و واقعا اینو بهتون بگم همیشه دوستدار اونا میدونستم خودم و با یه نوع غرور و افتخار کنارشون بودم و همه رو بالاتر از خودم میدونستم. این چریک چیزی نداره، که فقط یک چیز داره تو این قرارگاه ها و قرارگاه اشرف، یعنی دو چیز داره، یک رده است که یا عضو یا نمیدونم هواداره یا نمیدونم مسئول نهاد یا مسئول بخش یا نمیدونم مرکزیت یا دفتر سیاسی، این رده در اختیار سازمان مجاهدینه، یعنی این مثل یه افسریه که سروان سرگرده مسئولیتش بالا. تنها چیزی که داره یعنی نخ وابستگی مادیش به جهان، زن یا شوهر یا بچه است. مسئله رو تو گام اول به نظر من اصلا نباید جنسی دید. مسئله جنسی شد، بحثایی نمیدونم که کشید به جلسات قسل و نمیدونم قسل هفتگی و این چیزای عجیب غریبی که این سالهای اخیر رخ داده که واقعا وقتی میشنوی از افرادتم شاخ در بیاره. مسئله اول به نظر من این بود که این عاطفه رو در روی شخص اول این سازمان، یعنی آقای مسعود رجبی، اون اینطوری احساس میکرد که خواهد ایستاد، زیرا اگر طرف مسئلهی پیدا بکنه، اگر ذهنش دوچار گیر بشه، به کجا بنا میبره؟ میره سراغ زنش، میره سراغ شوهرش و نهایتا دستش میگیره و میره. یعنی دو تا واحد یا یک واحد در تشکیلات کنده میشن. این مسئله زن، مسئله شوهر، به نظر من دارم میبینم توی نقطه ای آقای مسعود رجبی دید که این خطره براش، هیچی دیگه نمونده بود دیگه، تمام نقاط کلیدی که دست خودش و همسرش. به هر حال میبینه که این رو در روشه، پس باز اینو چیکار کرد؟ این رشته رو که ببری هیچی نمیمونه. ببینید موقعی که این رشته بریده بشه، زن و شوهر کلکش کنده بشه، بچه‌ها هم که بفرست نرفتن،
افراد دیگه آزاد آزادن و همه به سوی او میشتابن، ولی او اشتباه میکرد. تو کوتاه مدت ممکنه، تو دراز مدت تضاده دیگه خودش نشون میده. من یادمه که سال 69 بود، یه جلسه مفصل 2000 نفر تقریبا تو یک سالن بزرگ جمع بودیم، یکی از این بچه ها همه یادشونه بلند شد، یه مرتبه انگار مثلا از زبونش در رفت پشت میکروفون، گفت برادر من احساس میکنم که خیلی از دشمنای آینده شما زیر همین سقفن. یه چیز عجیبی واقعا گفت، اونم منکر نشد، توجیه کرد. این رشته رو برید، طلاقا شروع شد. من قبلا اشاره کردم تو جلسات چی کار میکردن، نمونه خودم گفتم، ولی اشتباه کرد، زیرا اون عشق رو نمیشناخت، نمیدونست که، به نظر من نمیفهمید. یعنی خودخواهی و مطلق نگری، خودخواهی میگم، خودخواهی معمولی نمیگم، خودخواهی توجیه شده ایدئولوژیک، وقتی که خودخواهی توجیه بشه آدم خودخواهی نمیبینه که، نمیدید که بابا عشق اصالت داره. قبل از این که اصلا سیاستی به وجود بیاد، انقلابی به وجود بیاد، نمیدونم انسان زبان باز کنه، حتی انسان ناطق بشه، تو این فیلم هایی که بعضی جامعه انسان شناسا ساختن ما میبینیم عشق وجود اومد و توفید هستی عشقن آدمی و پری. حافظ حرف مفت نزدی. درگیر شدن با این خطرناک خواهد بود. عشق رجم شد، عشق را در پستوی خانه فقط در زمان خمینی نهان نباید کرد، اون شیخ جلاد عشق را اینجا هم باید نهان کرد، زیرا سنگسار شد، به لجن کشیده شد، تبدیل شد به مکانیزم خام جنسی. من اون سالا یادمه تو منگانه یه بار نشسته بودم، همینطوری داشتم خط خطی می‌کردم یه کاغذی رو، من اون دفترچه خوشبختانه با خودم آوردمش، الانم دارم. بعضی تضادها و تناقضات ذهنی مو اون کسی هم که اون دفترچه رو به من داد تو فروخ شهید شد، یه همخونه بود، یه دفتر کوچیکی رو به من داد که من اینو بعضی نکاتو می‌نوشتم توش با جوهرای رنگ و رنگ، هر بار به خودکاری. اون کشیده بودم که یه معادله که یه طرف عشق ایستاده و در دو طرف عشق زن و مرد، میدون جنگ اینجوری بود صحنش، اون ور انقلاب وایساده، قدرت تشکیلات وایساده، خمینی با تمام جنایاتش وایساده، آقای مسعود رجبی با تمام قدرت تشکیلاتی و عشقی که افراد بهش دادن ایستاده، مردم ایران ایستادن، چون ما معتقد بودیم به خاطر اونا داریم میجنگیم، دین و خدا ایستاده. یعنی اینا رو اگرم نبودن این ور قرار دادن، این جنگ شروع شد، این جنگ تکلیفش روشنه. یک عاشورا، اینم یک عاشوراست به نظر من، منتها عاشورایی که اون ور عشق وایساده و این ور بقیه وایسادن، آدمای خوب و بد، و ما انسانهایی هستیم که خودمون هم در عین این که در کنار عشقیم، در طرف مقابل هم هستیم و همدیگه رو کوشش میکنیم که کاری بکنیم که عشق لطوپار بشه، بره دنبال کارش تا انقلاب و تشکیلات هرچی قوی تر بشه. در درون هفت سار، یعنی اینجا میشه دید که این کشاکش در درون هفت حساری است که من قبلا اشاره کردم بهش، حسار عواطف، حسار خمینی، حسار عراق، حسار اشرف، حسار ایدئولوژی، حسار تشکیلات. شب و روز این جدال ادامه داشت، نمونه قبلا گفتم، ولی شب و روز نیروی تشکیلات شب و روز با تمام قوا کار میکرد، خود ما نیز به عنوان اهرم علیه خودمان و سایرین و عشق شب و روز در جلسات کار میکردیم که طلاقا به ثمر بشینه، فرد علیه فرد، جمع علیه فرد و خودمون علیه خودمون. نمونه خودمو گفتم، نمونه اکثر افراد سرانجام پاشید. یکی از نمونه ها بود که این نپذیرفت، نمونه جالبی بود، این هم نمونه آقای مهدی تقوایی بود که اول پذیرفت، بعد دوچار یه مشکلاتی شد که بالاخره یه جلسه تشکیل شد که دو سه شب طول کشید. منم به عنوان دوست نزدیک آقای تقوایی تو این جلسات بودم که جلسه اینجوری شروع شد، یه شب رفتیم تو اشرف، تو همون پایگاهی که آقای رجبی بود و عده‌ای از مسئولین، خانوما و آقایون، بالاترین مسئولین از آقای عبشمچی و توحیدی و جابر ساده و بقیه، خواهر
سعده رضایی و میدونم در اشرف؟ در اشرف بله. دیدیم آقای تقوایی اومد با خانومش با دوتا دامادش و دختر کوچیکش نشستن و البته من دارم کلیاتو میگم چون واقعا جزئیات سالها ازش گذشته، اگر روزگاری خدا آقای تقوایی صلاح بدونه میتونه توضیح بده، چون آقای تقوایی مرد بالاخره با سالها تجربه بود از مجاهدان زمان حنیف نژاد و قبلا تو رادیو و نشریه کار میکرد، اون موقع تو فکر کنم ترابری و قسمت تانک و اینا بود. خلاصه داستانی بود که اعلام کردن آقا خانواده تقوایی کمپلت بریده و نه تنها بریدن بلکه آقای تقوایی با تبلیغات خودش موجب بریدن چند تا از فرماندهان نمیدونم رانندگان تانک و مسئولین تانک ها و زرهی ها شده. مسعود اعلام کرد گفت سزای خوب چنین کسی که فرزن چند تا رزمنده رو ببره طبیعتا توی سازمان انقلابی اعدام خواهد بود ولی ما نمی کنیم. جلسه شروع شد. آقای تقوایی هم اول گفت من قبول ندارم جسادو، گفت هر کی میخواد بره بره ولی من نمیمونم، میخواد همسرم طلاق بگیره، بچه هم به خودشون مربوطه که همونجا یکی از داماداش و یکی از بچه هاش و دختر بزرگ اعلام کردن که ما میریم، خود آقای تقوایی هم گفت میریم و اونطوری که من بعد از خودش میدم میگم آقا من شما رو به ما رهبر انقلاب قبول دارم، به ما رهبر عقیدتی قبول ندارم. خب دعوام اینجا بود دیگه، یه آدمی بود که مذهبی بود از قدیم، برای خودش اعتقاداتی داشت و مهمتر از همون که میگفتم که 0 کیلومتر آقای تقوایی برای خودش یه نگاه سیاسی مستقل داشت. یکی از انتقادایی که موقعی که ما با هم تو نشریه بودیم به اون گرفته میشد این بود که اون تحلیل میکنه، ما فکر نمی کردیم که اون بودیم خب نباید تحلیل بکنه، ولی من سوالم اینه چرا نباید تحلیل بکنه؟ یه انسانی که بالاخره از زندانهای شاه نمیدونم عبد گرفته 15 سال گرفته نگاه داره، اون موقع هم وایسا گفت قبول ندارم، بعد بالاخره 2-3 شب کش و واکش و قرار شد فعلا بمونه، بعد قرار شد بره و سرانجام رمادی حدود یک سال نیم اونجا با کمک دوستان سابقش که تو زندان با هم آشنا بودن موفق شد خودشو برسونه به خارج و بعدش هم دختر دومش که مونده بود اونم چند سال بعد اومد بیرون و آخرین فرزندش هم که 1.5 سال قبل از لیبرتی اومد در حالی که به شدت اونجا بیمار شده بود و در خطر قرار داشت، برای خانواده اینطوری شد دیگه. یکی از دختراش که ما موقعی تهران بودیم تو خونه تیمی دستگیر شد، سمیه، و در دست پاسدار مدتی اسیر بود و ماندگار شد و سرانجام موقعی تونست بیاد پیش پدر مادرش متاسفانه تو انگلستان سرطان گرفت و اونجا فوت کرد. این یکی از نمونه‌هایی بود که مثلا من دیدم. گفت من میرم، هر کی میخواد طلاق بگیره، اینو من حرفی ندارم، من آزاد میذارم اینا رو. بعد جالب بود که این آقای تقوایی موقعی که من پایگاه بدیزادگان مسئول کتابخونه بودم، اون موقع کتابخونه بدیزادگان، برای اون کتاب میفرستادم، یعنی کتاب معرفی میکردم که این خوبه. من این جمله کتابایی که خودم میخوندم خوشم میومد، یکی از این کتابا کتاب گوش کن آدمک بود مال ویلهلم رایش. این کتاب آقای تقوایی خونده بود و داده بود به چند نفر، چون تو این کتاب اتفاقا درباره مسائل روانشناسانه و نمیدونم تأثیر کارکردهای جنسی و اینا یه مقدار صحبت میشه، به اینکه مثلا نظام‌های توتالیتر چطور اینا رو کنترل میکنن، این به دست چند نفر دیگه هم رسیده بود تو همون قسمت آقای تقوایی و اونا مشکل پیدا کرده بودن با خوندن این کتاب. و اون شب یکی از چیزای خنده‌دار مزگیری اینه که حمله کرد، گفت آره این برادر رو با خلاصه رایش سوم مقایسه کرده، گفته نمیدونم هیتلر و فاشیسته، که من فهمیدم که اصلا نمیفهمه که این چی داره میگه. یاد داشت شدم که آقا این کتاب اسم نویسنده ویلهلم رایش، رایش سوم نیست. ماجرای بسیاری اتفاق افتاد تو جلسه ها. ببینید تمام فشار تشکیلات رو این بود که با کمک خود افراد خلاصه بپاشونن و موفق شدن و تمام خانواده ها سرانجام در یکی 2-3 سال خلاصه منحل شد و این مشکل و این رقیب عاطفی با خار کردن مقوله عشق، مبتذل کردن رابطه زن و مرد و
تبدیل کردن عشق به رابطه جنسی خام و فرمولش هم این که بارها تکرار شد زن گرفتید که مسئله جنسیتون رو حل بکنید، به زنها نگفتن شوهر کردید که مسئله جنسی حل بکنید، یک آوانس دادن چون مرد بود که مهاجم بود و این جمله معروفی که هر کی بوده شنیده، نرینه مهاجم وحشی، گفتن اساسا مرد یک موجود نرینه وحشیه. که همون موقع من یه تابلو نقاشی کشتم که الان دارمش، عکسی شیریه که حمله کرده به زن داره میدرتش اصلا و زیرش نوشتم نرینه وحشی. یعنی تمام عواطف روابط وجود داره، اینا رو ندیدن و اصلا مرد مجاهدی که کلی تضاد حل کرده، سالها زندان بوده، سالها رنج کشیده، سالها به خاطر دفاع از جامعه جنگیده، شما بشینی اونجا دو تا رهبران پشت تریبون، امیدوارم اگه روزگاری صدای منشینم یادشون بیاد که تمام توهین‌ها نثار ما میشد و اونا نشسته بودن گوش میکردن و خودشون داوران جلسه بودن توسط خودمون، توسط و سرانجام توسط خودشون. بعد از شروع طلاقا یک واقعی که در حقیقت میشه روش تاکید کرد، زبان دیالوگ شروع کرد به عوض شدن. تا اون موقع زبان نرم بود، دوستانه بود، ولی از این نقطه به بعد زبان شروع کرد عوض شدن. کلماتی مثل کثافت، لجن، بیشرف، استفراغ خشکیده، بریده، واداده شروع شد. در آغاز کم و تبدیل شد به فرهنگی که شد این نقل و نبات. اگر یه انقلاب رخ داده، اگر شما واقعا یه تحول فلسفی و عظیم ایجاد کردید، یک مکتب نوین دشنام ندید، نقد کنید و نشون بدید. برای این فرهنگ شروع شد، در آغاز کم، بعد تبدیل به رگبار شد، گزارش نویسی شروع شد. این جمله این بود که باید از مرحله عبور کنید که همسرتان تبدیل به استفراغ خشکیده شود و همه کوشش کردند که به این مرحله برسن. در اون فضای عجیب قرارگاه واقعا باید نمیدونم چیزها، بعضی میگن در زمان ثبت میشه. کسی قدیم میگفتن که روز قیامت تومار اعمال افراد خلاصه ثبت شده است، مثل فیلم باز میشه و واقعیت هیچ وقت بین نمیده. بعدها تو فیزیکم من یه چیزایی میخوندم که برام جالب بود، ولی امیدوارم که اینها باقی بمونه و روزگاری بیان بشه، نه به خاطر دشمنی. دشمنی هیچ مسئله رو حل نمیکنه. یکی از خاطرات خودم میگم، این اواخر یک بار من در رابطه با فکر کنم آقای متین دفتری بود یا جبهه دموکراتیک، از یکی دو نفر یه چیزای شنیدم که خب آقای مدنفتی عوض شورا بود که اینها نمیدونن ممکنه در آینده خطر بشن فلان. من حقیقتش به یه مقداری به این فشار اومد چون اینا همپیمانان ما بودن. یه نامه نوشتم، بعد حدود 7-8-10 شب بعد آقای رجبی منو خواست. اینم همینجا تاکید بکنم که خیلی وقتا پاسخ میداد، میخواست آدم و وقت میذاشت. حالا در رابطه بقیه نمیدونم، ولی در رابطه من بارها این کارو کرده بود. ما رفتیم و از دم در انگار دیروز بود، ساعت 11-12 شب بود، از دم مقر، همین اون موقع محافظش دم در این آقای رسول خداونده بود که الان از دشمنان سرسخت ایشونه، اون منو بازرسی کرد. همین که مدیر ایران اینترلینگه؟ بله، ایشون محافظ اول بود مدتی. بله، بازرسی بدنی کرد و عذرخواهی کرد، گفت که مجبورم. گفتم اگه بازرسی نکنی من نمیرم اصلا. من با این آقای خداونده یک سال تو کردستان با هم تو کوه بودیم، یعنی اونم تو از اعضای رادیو مجاهد بودیم، موقع مهندس بودیم و اونجا بعدها سرنوشت دیگه پیدا کرد. رفتیم تو، دیدم که اون مبل نشسته با لباس تقریبا راحت و گفت اسمال من از تو گله دارم. این جمله گفت که گفتم خب خیلی واقعا احترام قائل بودم و ناراحتم بودم، ولی چون با رابطه اون موقع من و فرضم با آقای رجبی، بدونید که رابطه الان که نبود، که این موقعی بود که من مثلا برای شعر می نوشتم، حتی یه بار که صورتشو بوسیده بودم
یادم میاد یه دونه غزلی گفتم که بعدها تازه خوند، حتی نمیخوامد جان با بوسه آشفتت سازم، یا اینکه آشفتت سازد نرما و پژواک آوازم، من پر کاه و غم عشقت هم سنگ کوه گران گردی، در زیر این بار و این آوار میگو که ای عشق چون سازم، ای کاش روزی رسد از را تا مست و بیخیش و خوش از عشق، تن راز سوز تو در سوزم، جان را به راه تو در بازم، که غزلی 12 خطه. ببینید تو این مدار احساسی من بودم، این غزل اگه من نگم برای کیه شما فکر میکنید؟ برای یک زن سروده شده. خب رفتم اونجا گفت ببین در طول جنبش ها کی بوده که سازمانی مثل مجاهدین حاکم بشه و نمیدونم سرکوب بکنه، همیشه بقیه ما رو سرکوب کردن، و فردا اگر که فردا تو ایران یک گروه دیگه لیبرال ها نمیدونم فلان بخوان یک کاری بکنن، ما مجبوریم مخفی بشیم، ما که سرکوبشون نمی کنیم. ما این که یه چیزی اینطوری گفت که منم اون موقع دست و گریخته باور کردم، ولی الان اینجوری باور نمی کنم اصلا. بعدش هم تو همون جلسه صحبت ازدواج طلاق شد، آقا ما چه کار به مسائل جنسی شما داریم، من باید این کاروان رو از این تنگه عبور بدم، این حرفش بودم، و اگر این طلاق نباشه این کاروان تو این تنگه رو بین میره. به زبون دیگه یعنی ما به این راهکار نیاز داریم به عنوان وسیله در عالم تمثیل، مثل نردبانی که با اون به بام برویم. اما دیدیم که این راهکار و این نردبان، این وسیله خودش شد هدف، و برای عبور کاروان از تنگه خیلی چیزا به کار گرفته شد. برای عبور این کاروان از تنگه همه چی به کار گرفته شد. این فرهنگی که گفتم خود برای عبور این تنگه با یه مش انسان مبارز وارسته خلاصه 10 سال جنگیده با خمینی شما سر و کار داریم، این فرهنگ از کجا زاده شده؟ سالها واقعا سال من بود که چجوری مثلا یکی میاد به یکی فوش میده، هی میگفتن آقا برادر نمیدونه، دقیقا برادر میدونه، این فرهنگ از شخص خودش زاده شده. امروز من میفهمم تو این تشکیلات به شدت ارگانیزه شده فقط یک فرهنگی که میتونه تسری پیدا کنه، هیچ فرهنگ دیگه نمیتونه تسری پیدا کنه، نه فرهنگ شاعرانه میتونه تسری پیدا کنه، نه فرهنگ دکتر علی شریعتی، نه فرهنگ حافظ، نه فرهنگ مرضیه، و نه فرهنگ احمد شاملو. یک فرهنگی که از فردی که به گفته همسرش میلیون ها کیلومتر نوری از شما فاصله داره و اون طرف میز نشسته، یعنی یه تصویر کهکشانی رو شما مجسم کنید، یک میزیه که اون برش یک فردی نشسته که میلیون ها سال نوری از ما فاصله داره، یعنی سوپر فرا انسان، در این فاصله ما حتی پشم نیستیم. این فرهنگه که سایه انداخته و اجازه میده که به یک مجاهد رنج دیده سیری خورده اعدام شده، در حالی که همتاهای ما رو داشت خمینی با جلادی و بیرحمی و شناعت تمام به دار میکشید، تو زندان تیک پارمون میکرد، بهمون تجاوز میکرد، در اینجا به خاطر خلاصه حل مسئله جنبش گفتش کسافت، خائن، مزدور، استفراغ خشکیده، و الان آدم میفهمه که این فرهنگ فقط مال شخص اوله. اگر که اون این فرهنگ رو نمیخواست میتونست یه فرهنگ دیگه با یک دستور، با یک دستور آقا نکنید، مثلا این قضیه پابوسی ها اومد، اون آقای مهرابی پرید پا رو بوسید، بعدها هم این پابوسی تکرار شد بارها، من خودم بودم دیگه، حتی پای خود منو یه بنده خدایی رو که اصلا رفیق نزدیک من بود و میخواستن بی انقلابونن این سال 64 به جای رسوندن که گویا اون به من حسادت میکنه و تو یک جوش پرید و پای منو بوسید، واقعا من اصلا اینقدر ناراحت شدم، بعد بردمش تو همین جنگل های اولی میزایی، نشوندمش روی تنهی درخت، گفتم بشین اینجا، گفتم باید پاتو ببوسم، و این کار کردم، چون رنج میکشیدم. این کار رو ما تو فرهنگ که بهمون آموخته بودن بهمون گفته بودن فقط دست پدر و پدر بزرگ رو میشه بوسید و نه بیشتر پابوسی. وقتی که این کار کرد این آدمی که من خیلی هم دوستش داشتم، بعد دیدم خب خورد میشه،
با یک دستور میشد این پابوسی رو، یک فرمان تشکیل داد که آقا جون این کار بسیار شرم‌آور، میکوبیدن به در دیوار پایگاه، هر کی پابوسی بکنه مورد انتقاد قرار میکنه، خله رده میشه، باید بشینه تین شهر. چرا نکردن؟ برای اینکه فرنگو دوست داشتن، فرنگی که بعدها تبدیل شد در رکاب رهبری. اصلا یه اصطلاحاتی که مال زمان امام حسین بود سر کلش پیدا شده بود، این اواخری که من بودم، رکابی وجود نداره که وقتی شما میخواید یه فرد از نقطه رهبر سیاسی تبدیل کنید به یه قدیس که نخواهد شد. من اول اون گزارشی که سال 65 نوشتم سر درگیری با آقای جابر و خردادشتان نوشتم در روزگار ما هر انقلاب فقط 3 روز میپاید، روز اول هر معجزه، روز اول همه معجزه را باور میکنند، روز دوم با هم شک میکنند و روز سوم آن را منکر میشوند. اینجوریه. یعنی میشد تغییر داد ولی ندادن این تغییر رو، و نه تنها تغییر ندادن بلکه تقویتش کردن و خلاصه رسیدیم به اینجا. آقای رجوی میگفتن ما که در ملای اجتماعی خودمون قرار نداریم، درست. روزگار و ابتلاعات روزگار ما رو به اینجا کشیده که هستیم، نفت نداریم، بسیاری دشمن بالقوه و بالفعل داریم، نفرات ما اینجا و اونجا ترور میشن، بچه های ما اعدام میشن، ما هیچی نداریم جز شما. به خطاب رزمندگان، شما هم که من در میان جمع و دلم جای دیگر است، مسعود مسعود میکنید، ولی کن خود شما گفتید که به خطاب به جمع با اشاره به صحبت یکی از مسئولین، خود شما گفتین که میخواستید اگه عملیات فروخ تموم بشه اولین بار تلفن بزنید به کی؟ به کسی که قبلا او رو دوست داشتید. ولی آیا اینها محمل این میشه که این جلسات عجیب را بیفته و به افراد بگن نمیدونم استفراغ خشکیده، موضوع توا بریده، واداده، بی انگیزه؟ با خب میشه با افسانه های نمیدونم با اسطوره های مذهبی یا نمیدونم میتولوژی مذهبی که چون خضری نمیدونم بود یادم میشد دیگه، خضر اومد کشتی رو نمیدونم سوراخ کرد، افراد نفهمیدن اینو میگفتن، دو تا بچه رو کشت گفت بزرگ میشن، با اینا که میشه جنبش رو پیش برد؟ خضر بی خود این کار کرد؟ اگرم کرد مال اسطوره مذهبیه، مال نمیدونم دنیای مذهب، اصلا دیگه موقع اسطوره نیست. ولی این که مثلا چون ما هیچی نداریم، آقا یه خط، یه اشتباس به کرامت انسانی توهین کردن، چندی بعد یه ماجرای افتاد تو به ما گفتن که بردارید، یادشونه همه کسای تشکیلات بودن، آقا جان بردارید گزار چی ماکت زندگی زناشویتون رو بنویسید. این البته قبل از این طلاقا بود، حلوش طلاقا. من فکر کردم روابط انسانی و اجتماعی افراد زن و مرد رو با هم میخوان. ما یه گزارش نوشتیم، مسئول من ابراهیم آلساق بود یادش بخیر، بعد من گفتم نه اسماعیل این نیست، گفتم چه؟ گفتم نه ماکت روابط جنسی. گفتم ماکت روابط جنسی یعنی تو اتاق خواب ما چیکار میکنیم؟ گفت آره. منم رفتم یه گزارشی نوشتم، بعد گفت این چیه نوشتی؟ اینو به فلان کسک دادم، گفتم میگه ماکت روابط جنسی نمیخواد شما. من هنوزم سوالم اینه که این ماکت روابط جنسی به درد کی میخورده؟ یعنی کیو اغنا میکرده؟ کی اینا رو میخونده؟ میدونن کسایی که سال 69 بودن قضیه ماکت رو یادشون میاد حتما، ممکنه خیلی ها فراموش کرده باشن. خب اینا که محمل نمیشه، دیدم روابط جنسی برای من اخلاق تابوه، ولی این چیزا تابو نیست. ولی من باید بفهمم چرا یکی دیگه باید باخبر باشه که من روابط، مثلا به قول ماکسیم گوسکی یه جمله‌ای داره تو کتاب آرماتانوفاس بکنم، میگه که تو رخت خواب یه گاریچی با یه فیلسوف یه جوری میکانیزم عمل جنسی. ولی اینکه این گزارش بنویسید چی میخوند؟ میگه 1001 شب اینجا چه برداشتی میکرده؟ چه مدارکی از این گزارش تهیه میشده؟ خب از درون همین فرهنگ هست که بعد از همین چیزا این قضیه در اومد که تو نشستا شروع شد که در تک تک شما یک خمینی وجود داره. خمینی مرده بود، حالا
در تک تک مجاهد مجاهدین یک خمینی بود، خمینی رو از درون خودشون استخراج کنن. سالها بعد من فکر کردم که گویا خمینی وجودیه که برای استمرار این انقلاب لازم بود، یعنی باید وجود داشته باشید تا انگیزه ایجاد کنه. افتاد مرد بعد از سال 68، برابر این باید خمینی رو در درون افراد دوباره خلق کرد. تو جلسات 200 نفری، 100 نفری، 50 نفری افراد بیان. بعضی وقتا ما فکر می‌کنیم چیز خوبیه، مثلا چیز ارتی، مثلا خود من بچه‌ای که تو تشکیلات یادشون دیگه، من گفتم تو چی داری؟ گفتم والا من همطوری به شوخی کردم، گفتم ما که یه حوزه علمیه در درونمونه که اصلا شده اون ضرب المثل فلانی که چیزه. در واقع خود یکی از بچه‌های دیگه من اینو گفتم، گفتم این که اصلا یه حوزه علمیه داره، یه حوزه علمیه قورت داره، قورت داره، یادتونه دیگه این اصطلاح شده بود. ببینید این آخه دارن ما رو میکشن تو اوین، همسال منو به دار میکشن. 10 سال 15 سال از سال 57 ما جنگیدیم تا سال 68 با اندیشه خمینی. هر کسی 4 تا 5 تا افراد خانوادهش کشته شدن تو این جنگ. دستگاهی رو نگاه کنید که آورده بازمانده رو نشونده پشت میز و طرف در حالی که پکت به سیگارش میزنه، خب بگو از خمینی در اون خود تعریف کن. آجان من خمینی ببینید رهبر ولی فقیه دیگه، من مجاهد چی داشتم که خمینی داشته باشم؟ خمینی کسیست که اندیشه خمینی رو داره، ایدئولوژی خمینی رو داره، تمام قدرت رو میخواد قبضه بکنه، هیچ اندیشه رو به رسمیت نمیشناسه. خمینی رو از دبر خمینی نیاز بود دیگه. یه مدت هم درگیر بودیم که ما خمینی خودمونو کشف بکنیم و خلاصه از بینش ببریم. تو این ماجرات سالها طول کشید، من فکر میکنم هنوزم ادامه خواهد داشت. نکاتی که من اشاره کردم مراحل مثل یک جزیره هایی میمونه، جزیره ای نمیدونم، عبور از تنگه، جزیره مسئول اول، جزیره جانشین مسئول اول، جزیره نمیدونم خلاصه طلاق ها، جزیره استخراج خمینی، که واقعا چه توهین هایی، واقعا دیگه بدترین توهین. چقدر گرفته ای؟ کی گرفته ای؟ از که گرفته اید؟ چگونه گرفته اید؟ آقا شرم و حیا هم خوب چیزید، نمیشه که یه طرفه یک عمر فحش و دشنام بشنوی و دهنتو ببندی. وقتی پاره میذاره اینجا میرید تو دیکتاتوری، میرید تو سرکوب. این دست بکر قابل قبول نیست، هرچنده که همه کره زمین رو اشغال بکنه. Ξεχωρίζει από όλους μες τα μπέλη. Ήρθανε δικοί.